سوره یونس از سوره های مکی هست. ابتدا مناسبتش را خدمت شما ذکر می کنم، ربطش را. شما در سوره های گذشته به غیر از این دو سوره آخر که درباره جهاد بود، هم سوره توبه و هم سوره انفال، اما قبل از اینها اعراف بود، انعام بود، مائده بود، همه اینها درباره نفی شرک بود، بالخصوص سوره های مکی. حالا در این سوره های جهاد هم اشاره به این است که شرک که اینقدر قباحت دارد باید با اهل شرک جهاد کرد، باید در مقابل فسادی که اونها با شرک خودشون منتشر می کنند در مقابل این فساد دست به شمشیر برد. پس همیشه در نفی شرک که شما خواندید، چه شرک اعتقادی باشه چه شرک فعلی، اما بالخصوص شرک اعتقادی، دو چیز هست. یکی این که در محضر الله عزوجل به غیر از الله هیچ کسی حامی شما نیست، هیچ کسی نمیتونه شما را یاری برساند. ما لکم من دون الله من ولی ولا نصیر. او هست، قدرت مطلق داره، مدیر، مدبر، متصرفه. و یک چیز دیگه که علم هم به غیر از او هیچ که نداره، تمام احوال شما را او خبر داره، کسی دیگه نداره. اما مشرکین می گفتند که خب ما کسانی را که عبادت می کنیم ما اعتقاد داریم اینها برای ما شفاعت می کنند. شفاعت منظور شفاعت غالب هست. اینها میتونن هر چی دلشون بخواد درباره ما تصمیم بگیرن، انجام بدن. بر همین ما برای اینها نظر و نیاز میکنیم، برای اونها صدقه میدهیم، به نام اونها نظر میکنیم، اونها به ما رسیدگی میکنن. این را هم قبلا ما خواندیم، خدمت شما مرارا عرض کردم که منظور شفاعت مشرکین شفاعت اخروی نیست، چون اونها به آخرت اعتقاد نداشتن. در همین دنیا میگفتند که اگر برای ما مشکلی از سوی خداوند بیاد اینها جلوش را میگیرند، اینها سفارش میکنن، حرف اینها بر کرسی میشینه. شفاعت غالب به همین خاطر، به همین معنا اینها چیزی بخواند کسی نمیتونه که جلو اینها را بگیره. حالا در سوره مبارکه یونس این دیدگاه غلط و دیدگاه فاسد مشرکین را خداوند رد میفرماید که اونها قادر به شفاعت هم نیستند. ما من شفیع الا من بعد اذنه. پس در این سوره هم مبحث توحید هست و صفات پروردگار، نفی این صفات از غیر خدا بیشتر دلائل عقلی می آید و داستان خود سیدنا یونس هم می آید. به همین دلیل چون بخش مهمی از سوره اون جریان هست، این سوره نامگذاری شده به نام اون. الف لام را تلک آیات الکتاب الحکیم. صفت کتاب وقتی حکیم میاد چیه؟ بیشتر دلائل عقلیه هستند. اکان للناس عجبا ان اوحینا الى رجل منهم. دلیل انکار اونها چی بود؟ دلیل شگفتی اونها که چرا پیامبر بشر است، باید پیامبر ملک باشه. اکان للناس عجبا، آیا برای مردم باعث شگفت است؟ برای مردم منظور مشرکین هستند. آیا برای مشرکین باعث تعجب است؟ ان اوحینا الى رجل منهم، اینکه ما وحی کردیم به سوی مردی از خود آنها، یعنی به انسانی که از خود اونها بود، از قوم و قبیله خودشان بود. وحی کردیم، چه گفتیم؟ خلاصه وحی ان انذر الناس، اینکه مردم را بیم بده که مخالفت خدا را، دستورات خدا را نداشته باشند و کسانی که اطاعت میکنند. و بشر الذین آمنوا، مژده بده، خوشخبری بده آنهایی را که ایمان آوردند. ان لهم قدم صدق عند ربهم، برای اونها قدم صادقانه است نزد ربشان. قدم صادقانه یعنی چی؟
منظور اینه که اگر عمل خوبی انجام بدند، عملی که در اون عمل صداقت و اخلاص باشد، این عمل پیش رب میماند، ذخیره میشه، به دردشون در روز سختی میخورد. به این معنی این تفسیر اول است. قدم صدق، قال مجاهد الاعمال الصالحه التي قدموها. به مؤمنین بشارت بده که اعمال صالحی که اونها تقدیم کردند، انجام دادند، اون اعمال صالحه نزد رب ذخیره هست برایشان. و بعضی گفتن نه، قدم صدق به معنی مقام صدق. خداوند به اونها مرتبه میده، جایگاهی میده، مقام والایی میده که این مقام صدق است، مقام کذب نیست، یک واقعیتی است و هیچ وقت این هم از اونها سلب نمیشه. قدم صدق عند ربهم قال الكافرون ان هذا لساحر مبین. اما کافران، اینجا زجر است، این پیامبری که دارای این پیام و رسالت است، کافران به نسبت به او گفتن این جادوگر آشکاری است. اما دعوتی که این پیامبر عرضه کرد، حالا دلائل، این دلائل را شما قبلا خواندید، به ترجمه بسنده بشه، اکتفا بشه. هم درباره کائنات هم هست، هم درباره استواء علی العرش هست که از متشابهات هست، الله بهتر مرادش را میداند. مذهب ما در این باره چی هست؟ التفویض مع التنزیه. التفویض یعنی به خدا میسپاریم، ضمن این که قائل هستیم، اعتقاد داریم خداوند از بسیاری چیزها پاک است، از جسم پاک است، از اینکه عرض کنم دست و پا داشته باشد، در مکان و زمان قرار بگیرد. ان ربکم الله الذی خلق السماوات والارض. همانا رب شما الله هست، آن ذاتی که آفرید آسمانها و زمین را، فی 6 ایام، یعنی در مقدار 6 روز، به اندازه 6 روز. ثم استوى علی العرش، سپس مستوی شدن بر عرش. اونجا خدمت شما هم عرض کردم که شیخ امام معتقد است که استوا علی العرش از سیاق و سباق همین معلوم میشه اشاره به پادشاهی است، به تخت سلطنت است، به تصرفات است. حالا ما قبل و ما بعد اینها هم قبل از این چی بود؟ خلق آسمان ها و زمین در این مقدار. بعد از این بیان تصرفات الهی هست. یدبر الامر، تمام امور را او مدیریت می کند، او تدبیر می کند. ما من شفیع الا من بعد اذنه، نیست برای او هیچ شفاعت کننده ای، هیچ شفاعت کننده در محضر او نیست مگر بعد از اذن او. او اگر به کسی اجازه بداد، اون هم به چه کسانی اجازه میداد؟ الا لمن یشاء و یرضى، برای کسی که خودش بخواد، خودش راضی بشه. اون کسی هست که در اعتقاداتش کفر و شرک نیست. ذالکم الله ربکم، این الله هست، این که دارای این قدرت، این تصرفات، این مدیریت الله است که رب شماست. فاعبدوه، فقط او را پرستش کنید. افلا تذکرون، آیا پند حاصل نمی کنید؟ موعظه حاصل نمی کنید؟ خب این بیان خلق بود، بیان آفرینش هست، بیان مبدأ هست. الیه مرجعکم بیان معاد هست و تخویف اخروی هست. الیه مرجعکم جمیعا، فقط و فقط به سوی پروردگار است بازگشت همگی شما. وعد الله حقا، چرا همه برمیگردیم؟ چون خدا وعده کرده و وعده خدا حق است. خدا خلف وعده نمی کند، حتما این اتفاق می افته. انه یبدأ الخلق ثم یعیده. اینجا خدای تعالی دلیل بعث را ذکر می فرماید. چرا همین که دنیا تمام میشه دیگه تمام بشه بهتر است، دوباره چرا ما زنده میشیم؟ الله می فرماید همانا اون ذات از ابتدا انسانها را خلق کرده، ثم یعیده، دوباره اعاده میکنه. لیجزی الذین آمنوا و عملوا الصالحات، تاکه جزا بده کسانی را که ایمان آوردن و عمل صالح انجام دادن، بالقسط،
جزا به انصاف بده. جزا به چی بده؟ به انصاف بده. ببین در دنیا هم خدا جزا میده اما جزای کامل نیست. اونجا کامل بده. انصاف و عدل هم این است که جزا چی بشه؟ کامل بشه. جزا چطور کامل میشه؟ اینجا هر کسی خوب یا بد نتیجه عملش را میگیرد، نتیجه کارش را میگیرد، اما جزا هم خدا بهش میده، اما این جزایش کامل نیست. باید در یک جهان دیگری که اون دارالجزا باشد اونجا کامل خدا بهش میده. یکی از بزرگان مثال خوبی در این رابطه ذکر کرده بود. گفته بود مثلا یک کسی هست که سبب نجات یک انسان میشه. خب اینجا جزایش را میگیرد اما جزایش را محدود میگیرد. به عنوان مثال یه مریضی میره پیش دکتر. این مریض اگر درمان نشه، اگر دکتر خوب راهنماییش نکنه، خوب جراحیش نکنه، این مریض چی میشه؟ میمیره. بالاخره میره دکتر راهنماییش میکنه، دوا بهش میده. دکتر جزایش را از سوی این مریض در دنیا میگیره، همون پول ویزیتی که میگیره یا پول عملی که میگیره، بالاخره 200,000 تومان میگیره یا چند میلیون میگیره. اما این کل جزا نیست. شما فکر بکنید که این انسان بعداً به سبب همین خیرخواهی، به سبب همین زحمتی که دکتر کشید زنده ماند. زنده مانده اینجا 200,000 تومان میده. ماهی چقدر بعد خودش درآمد داره؟ این به سبب همون زحمت است. ماهی چقدر درآمد داره؟ چند سال دیگه زنده میمونه. 1000 برابر اون چی که داده بعدا خودش چی میکنه؟ سود میبره. بچه هایش چقدر سود میبرند. سرپرست بچه ها هست و هزاران کار دیگه میکنه. هر کار مثبتی که میکنه بالاخره اونجا به اون فرد هم بالاخره اونم بی بهره نمیشه. بنابراین اون جزایی که گرفته جزای کامل نبوده. در یک عالم دیگه که اون دارالجزا هست جزایش را باید کامل بگیره. برای همیشه هر چی که منفعت و خیر رسانده، یا مثلا یک انسانی کسی را میکشد، کسی را میکشد، خب بعدا خودش را یا میکشند یا دیه ازش میگیرند. اون جزایی که بهش دادن اون جزای کامل نیست. چرا؟ چون که این انسان را فقط نکشته بلکه هزاران خرابی دیگر. این انسان را وقتی که کشته زن و بچهش بی سرپرست شدند، بچه هایش یتیم شدند. بچه هایش که یتیم شدند از خیر پدر محروم شدند، از کسب و درآمد پدر برای همیشه. حالا تا روزی که اونها بچه هستند هر اندازه که درآمد بود برایشون از همه محروم شدند، از علم محروم شدند. مثلا اگر بود پدر نسلا در نسل اینها تعلیم میافتند، اما بچه ها نه، از تربیت محروم شدند. از همه منافعی که یک پدر میتواند برای فرزندانش به بار بیاورد از همه اینها محروم شد. اما اون جزایی که به اون قاتل دادند اون بخشی هم نبود. اون فقط در مقابل این قتلش بود، اما بقیه عواقبی که به بار آورد، تمام خاندانش را متلاشی کرد، تمام نسلش را. گویا در آینده فرض کنید که این نسل تمام زیر تربیت او با سواد می شدند، با ایمان می شدند، پیشرفت می کردند، ترقی می کردند. از همه این خیر اینها را محروم کرد. حالا به همون یک دیه، به همون یک کشتن اکتفا بشه؟ نه، اون جزایی که در دنیا داده شد اون جزای چی هست؟ ناقصی هست. کاملش
بالقسط اونجا دیگه به اندازه ای که این قتل خرابی به بار آورده، محرومیت ایجاد کرده، مشکلات درست کرده، به همون اندازه اون باید به کیفر عملش برسه. چرا؟ میگن فجزاؤه جهنم خالدا فیها. چون که اگر تبعات این قتل را نگاه بکنی، اگر اثرات سوءش را هم برای نسل این مقتول و نسلهای بعدی بسیار طولانی خواهد بود. بنابراین پس واقعا عقل سلیم وقتی که انسان بهش فکر میکنه، عقل سلیم هم همینو میگه که باید یک داری دیگه باشه که اون دار مخصوص جزا بشه. هر کسی جزای خوبیش را که خوبیش سبب خیر در کل دنیا شده، او هم به اندازه همون جزایش را ببینه. هر کسی بدی کرده که بدیش به اندازه فساد در کل دنیا شده، به همون اندازه باید جزا ببینه. لذا الله می فرماید انه یبدأ الخلق ثم یعیده. الله از ابتدا، از آغاز خلق کردن سپس برمیگردانند. چرا؟ لیجزی الذین آمنوا و عملوا الصالحات بالقسط، تا که جزا بدهد، پاداش نیک بدهد کسانی را که ایمان آوردن و عمل صالح انجام دادند. به قسط بده، به انصاف بده، طبق اون چه که عمل کرده. والذین کفروا لهم شراب، این تخویف اخروی است، معنیش اینه که به اینها هم جزای بد بده. کسانی که کفر کردن برای اونها نوشیدنی هست از آب و جوش، و عذاب علیم، عذاب دردناک است، بما کانوا یکفرون، به سبب کفرشان، به سبب کفرشان، به سبب انکارشان. لذا برای اونها این عذابهای سخت است. خب پس این دلیل عقلی بود. ان ربکم الله الذی خلق السماوات والارض، دلیل هم توحید بود و بعد از اون ذکر معاد و فلسفه معاد، دلیل آوردن معاد و قیامت. اما این دلیل دوم هست، این دلیل دوم هست که این دلایل را هم شما خواندید. منافع شمس، منافع قمر، خداوند تعالی بیشتر در دلیل مسائلی را ذکر می فرماید که روزمره با اونها مواجه هستیم، هر روز می بینیم بالاخره، اما بر استدلال لازم را نمی کنیم. چیزهایی که از نظر ما غائب باشد و تا حالا ندیدیم و درباره حقیقت اونها نمیدانیم، خیلی از این مخلوقات هستند خدا درباره اونها سخن نمیگوید. هو الذی جعل الشمس ضیاء، الله آن ذاتی هست که خورشید را ضیایی قرار داد. ضیاء باعث نور، باعث روشنی. والقمر نورا، ماه را نور. میدونی که نور از ضیاء کمتر هست، نور از ضیاء کمتر است. ضیاء اون هست که خیلی قوی باشد، بیشتر هست از اون چیزی که نور هست. بعضی گفتن نه، فرقشون اینه که ضیاء اون هست که نورش ذاتی و اصلی باشد و نور آن هست که عارضی باشد، برگرفته از جای دیگه هست. علی ای حال این هر دو در خورشید و ماه هست، قبلا اینم توضیح خواندیم. و قدره منازل، برای اون مقدر کرد منازلی برای ماه. الله تعالی برای خورشید هم منازلی مقدر کرد، اما چون بیشتر عموم از حساب ماه استفاده می کنند، چون که حساب ماه یه حسابی است هر کی میتونه بفهمه. هر کس میداند که الان شب اوله، از خود ماه تشخیص میده، از بدرش تشخیص میده که نیمه هست، از کوچکی و بزرگی ماه تشخیص میده اول ماه هست یا آخر ماه هست. اما خورشید را خواص تشخیص میدن، کسانی که اون علم را داشته باشند. بنابراین الله تعالی در رابطه با ماه می فرماید که مقدر کرد برای او منازلی لتعلموا عدد السنین والحساب، عدد سالها و حساب دیگر را بدونید. و معلوم میشه که اصل تنظیم
بر اساس چی باشد؟ این تقویم باشد، تقویم قمری باشد، حساب قمری باشد. ما خلق الله ذلك الا بالحق. خداوند آنچه که ذکر می فرماید، همین که ماه و خورشید و اینها را خلق نفرموده، ذلك المذکور الا بالحق، مگر به خاطر اظهار حق، یعنی به خاطر نشان دادن حقیقت. اینا دلائل قدرت الله هستند، دلائل وحدانیت الله هستند. اینها بیهوده پیدا نشدند، خلق نشدند، بیفایده خلق نشدند. یفصل الآیات لقوم یعلمون. الله عزوجل این آیات را روشن میکنه، تفصیل بیانه، وضوح، روشن کردن برای قومی که بدانند. خب حالا از همین آمدن ماه و خورشید لیل و نهار هم ایجاد میشه. این تتمه اون دلیل است. لذا الله میفرماید ان فی اختلاف اللیل والنهار، همانا در اختلاف شب و روز. اختلاف شب و روز خواندیم دو صورته، یکی میره یکی میاد، این اختلاف، یا اینکه کوچک و بزرگ میشوند. و ما خلق الله فی السماوات والارض، و آنچه که الله آفریده در آسمان ها و زمین، لآیات لقوم یعقلون، در همه اینها آیات است، نشانات است، لقوم یتقون، برای کسانی که از خدا میترسند. اگر کسی در وجود اون ترس باشه، تقوا باشه و خطر محاسبه باشه، خب اون راهش را پیدا میکنه، چون اون وقتی که میترسه به دنبال حق میگرده. انابت که باشه حق زود پیدا میشه. ان الذين لا يرجون لقاءنا. اما بعد از این دلائل هنوز کسانی هستند که اعتقاد ندارند، باور ندارند، از این دلائل چیزی نمیفهمند، درک نمی کنند. برای اینها تخویف اخروی است. لا يرجون لقاءنا یعنی لا یعتقدون، به ملاقات ما اعتقاد ندارند، باور ندارند. ان الذين لا يرجون لقاءنا، همانا آنهایی که اعتقادی به ملاقات ما ندارند، به دیدار پروردگار. و رضوا بالحیات الدنیا، آنهایی که راضی شدن به زندگی دنیا، یعنی دل خوش کردن، پسندیدند. چند وصف خدای تعالی اینجا بیان می فرماید. اول اینکه عدم اعتقاد به معاد، دوم دل بستن به زندگی دنیا، سوم واطمئنوا بها، یعنی اطمینانشون در همین، اینم به دلیل عدم اعتقاد است. اگر کسی اعتقادی به آخرت داشت اینجا مطمئن نمیشد، برای اونجا دغدغه داشت. ما فکر میکنه اول و آخر این است، مطمئن میشه به همین حیات دنیا. و وصف چهارم والذین هم عن آیاتنا غافلون، کسانی که از آیات ما غافلند. منظور آیات هر دو نوع آیات هست، هم آیات تکوینی که واقعا کسانی که تدبر و تفکر خودشون را به کار ببرند در این عالم کون، خیلی برداشت میتونن داشته باشند. هم از این آیات تکوینی که هر انسان عاقلی ازش برداشت میکند، از اینها غافل. هم آیات تشریعی، آیات تنزیلی خدا که خدا اونها را توضیح بده، نازل میکنه، همه چیز را بیان میفرماید. لذا کسانی که دارندگان این چهار صفت باشند، اولئک مأواهم النار، این افراد جایگاهشون آتش هست، بما کانوا یکسبون، سبب آتش. اما برعکس اینها گروه دیگه هستند که اعتقاد دارند، باور دارند، دل به دنیا نبستند، از آخرت و از آیات خدا غافل نیستند. ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات، همانا آنهایی که ایمان آوردند و عمل صالح انجام دادند، یهدیهم ربهم بایمانهم، هدایت میکنه اونها را ربشان به سبب ایمانش. اونا که ایمان دارن چطور هدایت میکنه؟ منظور ثبات علی الهدایت است. یسددهم بسبب ایمانهم للاستقامه علی سلوک الطریق. لذا ثبات هست. یهدیهم ربهم بایمانهم. اما بعضی گفتن نه،
این یهدیهم هدایت در دنیا نیست، هدایت در دنیا نیست، این هدایت در آخرت است. ما بعد آیه هم اشاره به همین میکنه. هدایت در آخرت چطور خدا در آخرت ما را هدایت میکنه؟ یعنی به سوی بهشت راهنمایی میکنه. یهدیهم ربهم بایمانهم، اونها را راهنمایی میکنه به سوی بهشت، به سوی اون بهشتی که تجری من تحتهم الانهار، از زیر قصورش، کاخهایش، درختهایش نهرها جاری هست. فی جنات النعیم، در جناتی که سراپا نعمت است. دعواهم فیها سبحانك اللهم، دعواهم یعنی قولهم، قول اونها یا ادعای اونها در بهشت چی هست؟ سبحانك اللهم هست. میگویند که اون چیزی که در بهشت بر زبان اهل بهشت هست، نه اینکه یک تکلیفی هست برای اونها، بلکه لذتی هست، لذت بخش برای اونها. سبحانك اللهم، هر جا می نشینند نعمتی می بینند، بی اختیار سبحانك اللهم، خدایا تو پاک هستی. و بسیاری میگویند که با همدیگه وقتی که سخن میگویند با سبحانك اللهم آغاز میکنند. و تحیتهم فیها سلام، و خوش آمدگویشان سلام گفتن، سلام سلام، یعنی بغیر از جمله دعاییه، بغیر از کلمه ترحیب، کلمه خوش آمدگویی، دیگه کلمه ای ندارند. همیشه به هم دیگه مرحبا میگویند، به هم دیگه سلام میگویند، به هم دیگه تحیه میفرستند. و وقتی که جلسه ایشون تمام میشه، و آخر دعواهم ان الحمد لله رب العالمین، هر وقتی که آخرین کلامشان، دعوا اینجا معنی کلام هست، اونجا جای دعوت دیگه نیست که هم دیگر رو دعوت میدن. آخرین سخن، آخرین کلام در هر مجلس، ان الحمد لله رب العالمین. الحمد لله رب العالمین چیزی هست که فرشتگان هم این را بار بار میگویند. اونجا وقتی که فرشتگان نظارگر هستند، رفتن بهشتی ها را به بهشت، شادمانی اونها را، خوشی اونها را، اونها هم الحمد لله رب العالمین میگویند. علی ای حال، این اذکاری که قرآن ذکر میکنه، یکی الحمد لله رب العالمین هست، یکی سلام گفتن هست، یکی سبحانك اللهم هست. اهل تفسیر نوشتن اینها در بهشت یک لذت و یک شیرینی خاصی دارند. این نیست که انسان از گفتن اینها، از تکرار اینها در تکلیف احساس بکنه، بلکه لذت احساس میکنه، تشویق میشه. ولو یعجل الله للناس. خب شما در این اول این سوره دلائل را خواندید، هم بیشتر دلائل توحید بود، دلائل عقلی بود، اما مشرکین باور نداشتند، قبول نداشتند. بعد از دلیل وقتی که تخویف می آمد، شما در غالب دلائل بعد از دلائل تخویف می خوانید، تهدید می خوانید. اونا چی می گفتند؟ اونا می گفتند که برای ما زودتر بیار عذاب را، تعجیل داشتن برای عذاب، حالا که خودشون عذاب میخواهند، چرا خدا عذابشون نمیده؟ خودشون میگفتن خدایا اگر اون چی که ایشون میگه، یعنی حضرت پیامبر میگه، اگر حق هست، اگر درست هست، فامطر علینا حجارة من السماء. گاهی میگفتن خدای بین ما فیصله بکن. پس چرا خدای تعالی اقدام نمی کند؟ الله تعالی ذکر می فرماید که خداوند بر اساس این یاوه‌گویی های بندگان تصمیمات را تقدیم و تأخیر نمی کند. برای همه چیز خداوند یه زمانی گذاشته، یه نظمی گذاشته، یه ترتیبی وجود دارد که بر اساس اون نظم الهی، بر اساس اون ترتیب خداوند همه اتفاقات میفته. لذا الله می فرماید ولو یعجل الله للناس الشر،
اگر عجله بفرماید، تعجیل بفرماید الله برای مردم شر را، عذاب را زود بیارد، استعجالهم بالخیر ای که استعجالهم، مثل عجله مردم که خیر را چطور زود میخوان. خیری اگر برایش مقدر باشه هر چی زودتر میگه باشه. اگر خدا عذابی را که برایشون مقدر کرده مثل خود مردم بگه هر چی زودتر، لقضی الیهم اجلهم، اجلشون تمام میشه. لذا این دنیا اصلا پایان مییابد، همه چیز باید تمام بشه. اما خداوند عزوجل از آنجایی که دنیا را دار امتحان گذاشته و قرار نیست همه چیز در دنیا فیصله بشه، بر اساس خواسته های اونها عمل نمیشه. فنذر الذین لا یرجون لقاءنا فی طغیانهم یعمهون، میگذاریم کسانی را که اعتقاد به ملاقات ما ندارن، میگذاریم یعنی بلا عذاب، چند روزی بدون عذاب میگذاریم. معنی این نیست که برای همیشه خدا میگه اونها را ترک میکنیم، نه، بدون عذاب چند روزی میگذاریم که فی طغیانهم یعمهون، در سرکشی های خودشان چی کنند؟ همونطور سرگردان، عمه سرگردانی، تحیر را میگویند. و خدای تعالی اینجا بیان میفرماید این سرزنش برای این انسان ها، اینها میگویند عذاب، اما همین ها هیچ مشکلی را تحمل نمی کنند، هیچ ناگواری را نمیتونن تحمل کنند، صبر ندارن. هرگاه کوچکترین آسیبی، کوچکترین رنجی، مصیبتی برایشون میاد، ما را صدا میزنن، افتاده ما را صدا میزنه، نشسته ما را صدا میزنه، ایستاده ما را صدا میزنه، همش یعنی تحمل نداره مصیبت را. این دروغ میگه عذاب بیار، این نمیتونه. و اذا مس الانسان الضر دعانا لجنبه، هرگاه به انسان ضرر میرسد ما را صدا میزند لجنبه. معلوم میشه همونطور که ذکر خدا شرایط خاصی ندارد، نه از نظر طهارت، نه از نظر نشستن و ایستادن، راه رفتن، هر حال ذکر جایزه، دعا هم هر حال جایزه. حالا اون آداب دعا که استقبال قبله و بالاخره به حالت خاص نشستن، ولی معنیش این نیست که انسان خوابیده بگه، اگه کسی بگه دعا کرد بیادبی کرد، نه، دعا جایزه. انسان در راه میره دعا بکنه، نشسته دعا بکنه، غلطیده دعا بکنه. دعا هم در هر صورت، اینجا خدای تعالی هیچ سرزنشی و عتابی بر این نوع دعا نکرده، نفرموده اینا اینقدر بیادبن گستاخن، نه. دعانا لجنبه، اما اول جنب را آورد، چون مردم وقتی که به مصیبت گرفتار باشند معمولا افتادند تا اینکه نشسته باشه، مریض باشه، ملول باشه، مشکلی داشته باشه، به این خاطر جنب را اول آورد. حداقل اگر غلطیده نباشه نشسته، این متوسطش هست. دعانا لجنبه او قاعدا او قائما، یا نشسته ما را دعا می کند یا ایستاده. فلما کشفنا عنه ضره، از اینجا معلوم میشه که دعایش قبول میشه، هم دعای مصیبت زده، نگفته که کافر باشه یا مسلمان. این انسانی هست که مشرک کافره. این را خدای تعالی می فرماید که فلما کشفنا عنه ضره، پس دعای کافر و مشرک چی میشه؟ پذیرفته میشه. گاهی او میگه خدای این بلا را دور کن، خدا دور میکنه. فلما کشفنا عنه ضره، وقتی که ما دور میکنیم از او آسیبش را، مصیبتش را، مر کأن لم یدعنا الی ضر مسه، میرود چنان میرود که گویا ما را فرا نخوانده بود به ضرری، به مصیبتی که به او رسیده. کذالک زین للمسرفین ما کانوا یعملون، این گونه برای مشرکین اعمال شرکیشان آراسته شده، اعمال مشرکانهشان تزیین شده، یعنی از سوی شیطان. ولقد اهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا، بازم تخویف دنیوی. این تخویفات بار بار هم دنیوی هم اخروی، برای اینکه
اینها برگردند، اینها بترسند از خدای عزوجل. الله می فرماید ولقد اهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا، همانا ما قرون متمادی را با انواع عذابها هلاک کردیم، اما سبب هلاکت لما ظلموا، ظلم خودشون، شرک، کفر، تمرد، جدال بالباطل. و جاءتهم رسلهم بالبینات، بدون رسول هم نه. و ما كنا معذبین حتی نبعث رسولا، رسول پیش اونها با انواع دلائل آمد، معجزات آمد. و ما كانوا لیؤمنوا، بدلیل عناد اونها ایمان نیاوردند، ایمان نیاوردند چون عناد، تعصب از خود نشان دادن. اما وقتی که رسول آمد اونها تعصب از خود نشان دادن، عناد کردن، ایمان نیاوردن، ما هم عذاب دادیم. این بیان سنت الله است. کذالک نجزی القوم المجرمین، قومی که تمام کارشون جرائم باشد، جرم و جنایت باشد. حالا کسی جرم و جنایت یک بار میکنه تمام، اما کسی شغل است جرم و جنایت است، مثل قوم لوط همش زندگیشون با جرم و جنایت، مثل قوم شعیب تمام زندگی معاملاتش هم با جرم و جنایت و کلاهبرداری. لذا اینها زود عذاب گرفتار میشن. از این آیه اینطور برداشت میشه که بعضی گناهان که مردم همیشه انجام میدن، این گناهان سبب زود آمدن عذاب میشه. کسانی که یک جنایتی را، یک جرمی را به صورت مستمر انجام میدن. ثم جعلناكم خلائف في الارض من بعدهم، ای مخاطبین، ای مردم مکه، بعدا شما را ما جای نشینان اونها در زمین قرار دادیم. دیروز حرف اول را اونها میزدن، اما اونها نیستند، الان شما میزنید. لننظر کیف تعملون، حکمت جعل شما به عنوان خلیفه اونها، جانشینان اونها در زمین، تا ببینیم، یعنی ظاهر کنیم چگونه شما عمل میکنید، آیا شرک میکنید یا ایمان میارید. حالا الله تعالی سرزنش بیان میفرمه برای همین مخاطبین، همین مشرکین. درباره این شأن نزول ها بعضی میگن ابو جهل بود، بعضی میگن نضر ابن حارث بود. منظور اینه که آیه داره بیان میکنه که این مخاطبین باور نداشتند، به اندازه باور نداشتند که میگفتن عذاب بیار. لذا الله می فرماید و اذا تتلا علیهم آیاتنا بینات، هرگاه تلاوت میشه بر آنها آیات واضح و روشن ما، قال الذین لا یرجون لقاءنا، میگوین کسانی که اعتقادی به ملاقات ما ندارند، چی میگن؟ ائت بقرآن غیر هذا او بدله، قرآنی بیار غیر از این. اینجا بحث آوردن عذاب نیست، بلکه قرآنی غیر از این، منظور این مطالب در اون نباشد. ما قبلا خواندیم اونها با چه مطالبی مشکل داشتن، مطالبی که در اون سب الهه ما باشد، در اون ذکر الهه ما باشد، ذکر بیورزگی اونها باشد، ذکر ناتوانی اونها باشد. نه، اینا را ما توهین میدانیم. چنین قرآن نه، غیر از این بیار، یا همینت او بدله، جا بجا کن اون آیاتی که در رد خدایان ماست، اون آیات را حذف کن، اون آیات را تغییر بده. اما پیامبر عظیم الشأن خداوند با اون جایگاه بلندی که دارد این اختیار را ندارد که یک آیه را جا بجا بکند، یک آیه را تغییر بدهد. دیگه کی میتوند؟ قل ما یکون لی ان ابدله من تلقاء نفسی، به آنان بگو برای من نیست، یعنی این اختیار نیست، این حق نیست، این که من تغییر بدم از جانب خودم. من وظیفه ام را انجام میدم، وظیفه من بلاغ است، انذار است. ان اتبع الا ما یوحى الی، من دنبال نمی کنم مگر آنچه که وحی میشه به سوی من. انی اخاف
ان عصیت ربی عذاب یوم عظیم، همانا من میترسم اگر من ربم را نافرمانی کردم، رب را هیچ که پروا نداره، من هم میترسم از عذاب روز بسیار بزرگ. منم مو به مو تابع فرمان او هستم، من کلمه ای از خود نمیگویم، کلمه ای از خود اضافه نمی کنم. ولی اون چی که من این دلیل وحی است، اون چی که من برای شما تلاوت میکنم، به شما خبر میدهم، اینا هیچ یکی از جانب خودم نیست، از جانب رب است. اگر خدا میخواست من نمیخواندم. قل لو شاء الله ما تلوته علیکم، اگر خدا میخواست من اینها را نمیخواندم بر شما، ولا ادراکم به، و خدا شما را به این چیزها خبر نمیداد، به این مطالب شما را اطلاع نمیداد. خدا خواسته توسط من، به وسیله من به شما اطلاع بده درباره توحیدش، درباره معادش، درباره بقیه حقوق. و این شما باور کنید که من از جانب خودم نمیگم. فقد لبثت فیکم عمرا من قبلی، من در میان شما یک عمر قبل از این بودم. آیا چنین اظهاراتی از من شما شنیدید؟ این قوی ترین دلیل هست، دلیلی که خود شما شاهد هستید. خود مشرکین شاهد بودند. یک روزی آن حضرت صلی الله علیه وسلم چنین اظهاراتی نکرد. یک روزی برخلاف صداقت، برخلاف عدالت، برخلاف عرض کنم عقل سخنی نگفت که الان مارک جنون و مارک کهانت و مارک کذب و اینها بهش میزنید. لذا فقد لبثت فیکم عمرا من قبله، عمری قبل از این 40 سال در میان شما بودم. افلا تعقلون، آیا خرد ندارید؟ اگر از عقلتون کار ببرید میدونید که من راستگو هستم، من صادقم. اگر من خلاف میگفتم در طول این زمان جوانی میگفتم. لذا الله تعالی اینجا سرزنش میفرماید کفار را، فمن اظلم ممن افترى علی الله کذبا، چه کسی ظالمتر از اونهایی که افترا بر خدا میگوین. ببین افترای اونها بر خدا چه بود؟ همین که شریک برای خدا ثابت بود، فرزند و دختر برای خدا ثابت میکردند، نائب برای خدا میگفتن خدا به اینها داده، خدا گفته. هر گندی میزدن نسبت میدادن به خدا، هر شرکی میکردن نسبت میدادن خدا. والله امرنا بها، خدا دستور داده. العیاذ بالله. برای شرکش هم میگفت خدا دستور، برای کفرش میگه خدا گفته که اینا فرزندان من هستند. لذا او کذب بآیاتی، یا چه کسی بدبختتر و ظالمتر از اون انسانی که تکذیب میکند آیات الهی را. انه لا یفلح المجرمون، همانا شأن این است که خدا مجرمان یعنی مشرکان رستگار نمی شوند. و یعبدون من دون الله ما لا یضرهم ولا ینفعهم. اینجا الله عزوجل باز هم توحید را بیان می فرماید. بعد از این سرزنش توحید را آشکارا، و یعبدون من دون الله ما لا یضرهم ولا ینفعهم، اینها پرستش می کنند، عبادت می کنند جز الله، ما لا یضرهم، آن معبودانی که ترک عبادت اونها هیچ ضرری برایشان ندارد، ولا ینفعهم، اون خدایانی که عبادت کردن اونها هیچ نفی برایشان ندارد. و یقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله، این حقیقت عبادتشون. اونا نمی گفته اینا مستقلا خدا هستند، می گفته ما را به خدا نزدیک میکنن، سفارش ما میکنن. اون چیزی که امروز مردم میگویند، ما اگر اینا را فریاد میزنیم تا اینا وسیله‌ای برای ما باشند، خب شفاعت هم نوعی وسیله هست. و یقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله، می گفتن اینها سفارشی های ما پیش خدا هستند. الله می فرماید من خبر ندارم، شما از کجا آوردید این سفارشی ها را؟ قل اتنبئون الله بما لا یعلم فی السماوات ولا فی الارض، آیا بیش خدا خبر می دهید
چنان شریکانی و چنان معبودانی که خدا خودش نمیدانه در آسمان و زمین، یعنی خدا از اینا خبر نداره، سراغ نداره. شما از کجا آوردید؟ سبحانه، اصلش نیست، او پاک است از داشتن شریک، و تعالی و برتر و بالاتر است، اما یشرکون، از آنچه که مردم با او شریک میگیرند. بعد از اینکه دلایل توحید و نیز زجر و سرزنش برای شرک مشرکین خواندیم در آیات گذشته، خداوند تعالی در این آیه هم باز هم سرزنش می‌فرماید اهل شرک را، کسانی که در مسیر شرک قدم برداشتند، و همچنین جواب شبهه‌ای هست. اون شبهه همین شبهه‌ای هست که همیشه شما میخوانید از سوی مشرکان وارد میشه که اگر واقعا ما در مسیر باطل هستیم، ما در مسیر غلط هستیم، چرا برای ما عذاب نمیاد؟ خدای تعالی جواب میده که همه چیز پیش بینی شده هست، همه چیز قبلا طراحی شده هست. الله میفرماید و ما کان الناس الا امه واحده، همه مردم نبودن مگر امت واحده بودن، همه بر مسیر ایمان، بر مسیر توحید، بر مسیر یکتاپرستی بودند. فاختلفوا، اما بعدا اختلاف کردند به خاطر، قبلا شما خواندید، به خاطر حسادت، به خاطر عداوت، به خاطر مشکلاتی که فی ما بین انسان ها بود، تعصباتی که بود. خب حالا سوال اینجاست که وقتی که اختلاف کردن، چرا از سوی خداوند تعالی برای اونها عذابی در نظر گرفته نمیشه؟ چرا خدا مؤاخذهشون نمیکنه؟ جواب میدهند ولولا کلمة سبقت من ربک، اگر کلمه قبلا سبقت نکرده بود از جانب رب، کلمه منظور وعده عذاب هست، اگر وعده عذاب قبلا پیش بینی نشده بود، قبلا فیصله نشده بود، لقضی بینهم فیما فیه یختلفون، حالا فیصله میشد در میان اونها در آن چیزی که اونها اختلاف دارند. یعنی درباره شرک و توحید اختلاف داشتن، نقدن فیصله میشد، ولی خدای تعالی زمان تعیین کرده. و یقولون لولا انزل علیه آیه من ربه، حالا میگویند خب چرا اون آیه، اون معجزه‌ای که ما میخواهیم، مطلوب ماست، او چرا نازل نمیشه، او چرا نمیاد؟ فقل انما الغیب لله، غیبدان خداست، غیب فقط اختصاص به خدا دارد. یعنی من نمیدانم که اون آیه نازل میشه یا نمیشه، میشه کی میشه، یا من درباره زمان عذاب و وقوع عذاب نمیدانم. پس بهترین راهش این هست که فانتظروا انی معکم من المنتظرین، شما هم منتظر باشید، من هم با شما از منتظرین خواهم بود. انتظار میکشیم ببینیم خدا چه فیصله میکند. چنانچه خداوند فیصله حق کرد، خداوند باطل را نابود کرد، حق را پیروز کرد، باطل مزمحل شد، کلن از بین رفت. همه دیدند، خود اهل باطل هم دیدند، اهل حق، اهل توحید، اهل ایمان هم دیدند. و اذا اذقنا الناس رحمتا، باز هم سرزنش هست، سرزنش هست بر کفار، بر مشرکین که اینها عذاب میخواهند، اما وقتی که کوچکترین ناگواری برایشون بیاد تحمل نمی کنند و هی رحمت خدا را طالب هستند، هی عافیت و سلامتی میخواهند. و اذا اذقنا الناس رحمتا من بعد ضراء مستهم، هرگاه ما بچشانیم به مردم رحمتی را، رحمتی که بعد از ضرر، بعد از آسیب، بعد از مریضی که به اونها رسیده، اون رحمت را بچشانیم، رحمت برسانیم. اذا لهم مکر فی آیات، در این هنگام برای اونها مکر و حیله بازی هست در آیات ما، هی در آیات ما مکر می کنند، بر علیه آیات ما توطئه می کنند، آیات توحید را تمسخر می کنند، آیات عذاب را، آیات قیامت را
مسخره می کنند. قل الله اسرع مکرا، بگو الله تعالی تدبیرش از مکر شما سریعتر است. اسرع مکرا منکم، یعنی خدا بخواهد فوراً فیصله می کند، اما خداوند دستور داده به فرشتگان که همه اعمال شما را بنویسند. ان رسولنا یکتبون ما تمکرون، همانا فرستادگان ما، پیامبران ما، منظور فرستادگان فرشته ها هستند، فرشتگان ما می نویسند تمام توطئه های شما را، تمام مکر و حیله بازی های شما را. بعد از این زجر شما ملاحظه می فرمایید سوره مکی هست. در سوره مکی قبلا این نمونه ها را شما خواندید. این آیات مقداری به اختصار ترجمه میشه چون بحث ها قبلا خوانده شده. یک دلیل عقلی هست، یک سرزنش هست. اینا تمام روش اصلاح قرآنی هست. دلیل اگر کسی کوچکترین طلبی، حق طلبی داشته باشه، زود تشخیص میده، حق را میفهمد. خدای تعالی دلائل را ذکر میفرماید که در این دلائل همه چیز روشنه، بعدا اونها را سرزنش میکنه که اشکال کار از شما است، این مشکل را شما دارید، خودتون را اصلاح بکنید تا مسیر حق را ببینید. مجدد دلیل، هو الذی یسیرکم فی البر والبحر، الله آن ذاتی هست که شما را سیر میده در خشکی و دریا. یعنی شما سفرهای گوناگونی دارید، گاهی به دریا سفر میکنید، گاهی سفر شما هوایی هست، گاهی زمینی هست. بالاخره در همین سفر یادتون هست که برای شما مشکلات پیش میاد. مثلا اون زمان بیشتر مشکلات در سفرهای دریایی، در سفرهای زمینی الان راه فراری، راه گریزی، راه کمکی، اما اونجا نه. حتی اذا کنتم فی الفلک، حتی زمانی که شما هستید در کشتی، و جرین بهم بریح طیبه. جرین بهم، اینجا کنتم مخاطب بود، خطاب بود، حالا التفات از خطاب به غیبت، این نوعی بلاغت است. و جرین بهم بریح طیبه، و کشتی میبرد آنها را، جاری میشود به آنها با باد خوبی، باد موافق. ریح طیبه اون نسیمی را میگویند که در جهت موافق کشتی میوزد. در گذشته کشتی ها بادبانی بودند، به وسیله بادها میرفتند و بیشتر بالاخره در مسیرهایی که باد موافق بود میرفتند. و فرحوا بها، وقتی که مسافران، کسانی که داخل کشتی هستند میبینند که همه چیز وفق مراد پیش میره، خرسند میشوند. خرسند میشوند، یا اینکه فرح به معنی غرور هست، مغرور میشوند. مغرورند که هیچ مشکلی ما نداریم، از خدا هم غافل. جاءتها ریح عاصف، ناگهان می آید باد تندی، طوفان شدیدی. و جاءهم الموج من كل مکان، از هر سمت و از هر طرف موج می آید. حالا که موج می آید، اون غرور و اون خدا فراموشی دیگه تبدیل میشه به دعا و تضرع. این فطرت انسانه. تو میگی چرا عذاب نمیاری؟ تو تحمل عذاب نداری. کوچکترین خطری هست، چه دعایی، چه تضرعی، چه گریه‌ای میکنی. و ظنوا انهم احیط بهم، اینجا ظن به معنی یقین است. یقین میکنن که مورد احاطه و مورد محاصره واقع شده. حالا یقین میکنه کشتی داره غرق میشه. وقتی که خلبان میگه هواپیما نقص فنی داره، دیگه یقین میکنه کم کم سقوط نزدیکه. اونجا چیکار میکنه؟ دعوا الله مخلصین له الدین، فریاد میزنه الله را در حالی که خالص برای او، مخلصین له الدین، خالص برای او چی؟ دعا را اختصاص میده. له الدین ای له الدعا. دیگه اونجا غیر الله را صدا نمیزنه، اونجا دیگه خدا را فراموش نمیکنه، اونجا خیلی به یاد خدا هست، خیلی اراده اخلاص داره. مردم این صفت و این خصلت مشرکین است، ولی متاسفانه عموما فطرت انسان ها این هست. هم مسلمان ها شرک نمی کنند ولی گناه می کنند، معصیت می کنند. مالی که خدا به اونها داده
مال را در راه خدا مصرف نمیکنن. خیلی ها هستند از مردم خود ما که توفیق انفاق ندارن، اما وقتی که مشکلی پیش می آید دشمنی اونها را تعقیب میکنه، در خطری واقع میشه. بعضی ها هستند خیلی نظر بزرگ میکنن، میگه خدای نجات داتی 1 شتر، دشمن نزدیکتر میشه 2 تا 3 تا میره 10 تا شتر، هر چی خطر نزدیکتر میشه. این عادت انسان است. اینا الان قبل از لحظه اینهایی که خدا، این مسافرانی که خدا ازشون تعریف میکنه، فرحوا بها، مغرور بودن، خدا را فراموش کرده بودن. حالا که موج آمده، دعوا الله مخلصین له الدین، خدا را فریاد میزنه در حالی که خالص قرار میده برای او فریاد را، کسی دیگر را فریاد نمیزنه، لات و عزا را فراموش میکنه. چی میگه؟ حالا ببینید اینجا من یک نکته خدمت شما عرض بکنم که بعضی وقتها انسان وقتی که برایش انسان غافل است، اما فطرت انسان فطرت سلیمه ای است. انسان وقتی که برایش مشکل پیش میاد خود به خود به سمت اون فطرت درست میره. حالا فطرت همه ما انسان ها بر توحید هست یا نیست؟ کل مولود یولد علی الفطره، فطرت همه ما بر توحید است. به همین دلیل است که حتی مشرکین، اونهایی که شب و روز با لات و عزا سر و کار داشتند، با منات و با هبل سر و کار داشتند، اما وقتی که نفسشون به اینجا می رسید و عرصه بر اونها تنگ می شد، دیگه اونها این چیزای عارضی را فراموش می کردن، به اصل فطرت برمی گشتند. اصل فطرت چیه؟ توحید. دعوا الله مخلصین له الدین، این اصل فطرته. اونجا دیگه می گفتن خدایا ما فقط از تو می خواهیم. حالا این نکته را می خواهم عرض بکنم که بعضی وقتها انسان ها اینقدر بلا نسبت به گند میزنن، اینقدر گرفتار شرکن، گرفتار کفرن، گرفتار فسادند که همین فطرتی که ما به تعبیر میکنیم ازش به وجدان، همون وجدانی که در درون هر انسان، همون خاموش میشه، اون میمیرد. یعنی بعضی ها هستن در وقت مصیبت، شما میبینیم گاهی در وقت مصیبت سیل آمده، ماشین ها رو یکی بعد از دیگری داره میبره، میبینن که مردم هی دارن میغلطن، یا فلان یا فلان، در این وقت هم فلان را صدا میزنن به جای اینکه خدا را صدا بزنه. اینا چه کسانی هستن؟ حالا شما بگید که چرا اینها به فطرت بر نمیگرده؟ اینا از بس که تو گوش اینها خواندن، از بس که تلقین شده و از بس که باورش شده که فقط همین درسته، لذا اون فطرت اصلی چی شده؟ از بین رفته. اما اینها دعوت انبیا به گوششون رسیده بود، اینا دوچار تردید بودن که نکنه خدایان ما نمیتونن کاری بکنن. لذا در این زمان وقتی که مشکل میشد به اصل فطرت برمیگشتن. بسیاری از مفسرین میگن دعوا الله مخلصین له الدین به دلیل دعوت پیامبران هست. یعنی وقتی که مشکلات می آید اونا به فکر میفتن که نکنه همینها درست میگفتند، لذا اونجا دیگه مال خودشون را میگذاشتن، میگفتن این الان تجربه بکنین. اون چی که انبیا میگفتن فقط خدا را صدا میزدن. پس اگر کسی اینجا هم فطرتش، اون فطرت اصلیش زنده نشود، معلوم میشه که این به اندازه تمرد و شرک داشته که همون خاموش شده. لذا الله می فرماید دعوا الله مخلصین له الدین، خدا را فریاد میزنه در حالی که خالص برای او دعا را اختصاص میده و این گونه با خدایش مناجات میکنه. لئن انجیتنا،
اگر ما را نجات دادی بار الها من هذه، از این مخمسه، از این مهلکه، از این مصیبت، لنکونن من الشاکرین، البته حتما ما از بندگان شاکرت میشیم. فلما انجاهم اذا هم یبغون فی الارض بغیر الحق، شاکرین یعنی حق شناس میشیم، حقت را میدونیم. تفسیر جلالین نوشته یعنی موحدین. فلما انجاهم اذا هم یبغون فی الارض بغیر الحق، زمانی که الله نجات میده اونها را، در این هنگام میبینی که یبغون فی الارض بغیر الحق، در زمین سرکشی میکنن بنا حق. اینجا یبغون به معنی یشرکون است، شرک میکنن دوباره. اذا هم یشرکون در آیه دیگه خواندید، شرک میکنن دوباره. چقدر انسان ناسپاس است. الله تعالی اینجا این نوع انسانها را خطاب قرار میده، یا ایها الناس انما بغیکم علی انفسکم. ای انسانها، این ظلم شما، ستم شما بر خدا نیست، بر خودتون هست، بر جانهایتون هست. علی انفسکم، کار نداریم که چند روزی در دنیا بهره میبری، متاع الحیات الدنیا، یعنی این بهرهگیری زندگی دنیا، زندگی حقیر دنیاست، این زود تمام میشه. ثم الینا مرجعکم، سپس بازگشت شما فقط به سوی ماست. فننبئکم بما کنتم تعملون، اونگاه شما را خبر میدهیم به آنچه که شما عمل میکنید. لذا الله تعالی خبر میده. اینجاست که الله عز و جل میفرماید که این انسانها، این افراد دل خوش کردن به زندگی دنیا. حالا الله تعالی برای این دنیا و زندگی دنیا مثال ذکر میفرماید. این مثالی هست برای تزهید من الدنیا. میفرماید مثال دنیا و زندگی دنیا، این مثال را قبلا شما نمونهش را خواندید، مثل اون آبی هست که از آسمان میبارد، با خاک غاطی میشه، نباتات و سبزیجات و همه چیز میروید و اون چیزهایی که برای استفاده مردم و حیوانات هست، هم سبزی، هم علف، هم حبوبات غیره. حتی که زمانی میبینی که زمین خوب سرسبز شد، رونق یافت، به درو کردن رسید، زمان درو فرا رسید، حالا زمانی هست که مردم باید ازش برداشت کنن، یهو میبینیم که آفتی از سوی خدا میآید، چه شب چه روز همه چیز از بین میره، مردم دست خالی. لذا مثال دنیا و دل بستن به دنیا همین طوره، رونقی داره، زرق و برقی داره، اما کسی نمیتونه ازش استفاده بکنه. اون استفاده که باید هر کس بکند کسی نمیتواند. خیلی ها میبینیم که اهل دنیا برنامه ریزی های خوب دارند، باغ خوب درست میکنه، ویلای خوب درست میکنه، ساختمانی برای زندگی، محل سکونت خوب درست میکنه، اما بهره نمیبیره. قبل از اینکه استفاده بکنه جلوتر میمیره. پس الله تعالی میفرماید اگر کسی به این دل ببندد، این دل بستنی نیست، این اکثر بیوفایی میکنه، برای کسی قابل استفاده نیست. انما مثل الحیات الدنیا کما ان انزلناه من السماء، جز این نیست که مثال زندگی دنیا مثل آبی است که ما نازل میکنیم از آسمان، از ابر، فاختلط به نبات الارض، غاطی میشه به سبب آن بعد نباتات زمین. با کدوم نباتات؟ مما یأکل الناس والانعام، اون نباتاتی که مردم میخورند و چارپایان، یعنی تبدیل میشه به علف، تبدیل میشه به گندم و جو. حتی اذا اخذت الارض زخرفها، حتی زمانی که زمین میگیرد زیباییش را، زخرف اون زینت و زیبایی را میگن، زمین خوب با رونق میشه. و زینت، و
تزیین میشه، زیبا میشه. و ظن اهلها انهم قادرون علیها، میپندارند اهل اون زمین، صاحبان اون زمین فکر میکنند که انهم قادرون علیها، آنها قادر هستند، آنها الان میتوانند که برداشت بکنند، الان میتوانند که درو بکنند. اتاها امرنا لیلا او نهارا، الله می فرماید در این هنگام امر ما می آید. امر چی؟ امر هلاکت، قضاؤنا للهلاک، امر نابودی، چه شب چه روز. فجعلناها حصیدا، ما قرار می دهیم آن را حصید. حصید یعنی درو شده، کل زمین را گوی خدا درو کرد یک شبه. کأن لم تغن بالامس، گویا دیروز اصلا از این بهره نبرد، یعنی قابل استفاده نبود، خراب. كذلك نفصل الآیات لقوم یتفکرون، خداوند میفرماید این گونه ما آیات را واضح و روشن بیان میکنیم، اما از این آیات کی بهره میگیرد؟ هر کسی که صم بکم از کنار آیات رد بشه نه، برای قومی که می اندیشند، برای قومی که تفکر میکنند. لذا نتیجه این آیات چیه؟ خلاصه این مثال چیه؟ خلاصه این مثال ها اینه که ای بندگان، خداوند خیرخواه است. خداوند شما را به سوی اون داری که در اون سلامتی برای شما است، هیچ خطری برای شما نیست، سلامتی از هر آفت، از هر عذاب، از هر خطر. شما را به اون سمت خدا دعوت میده. والله یدعو الى دار السلام، الله فرا میخواند به سوی دار سلامتی، منظور بهشت است. و یهدی من یشاء الى صراط مستقیم، الله تعالی هدایت میکنه اون کسی را که الله بخواهد. الله بخواهد هدایت او را بخواهد. قبلا خواندیم خدا هدایت چه کسانی را میخواد؟ کسانی که تعصب داشته نباشند، عناد داشته نباشند، انابت داشته باشند. پس بازم برمیگرده به خود انسان، هر کسی را که الله بخواهد به صراط مستقیم دعوت میده. للذین احسنوا الحسنى و زیادة. خب خداوند شما را به دارالسلام، به بهشت دعوت میده. به چه صورت؟ فرمولش، رای حلش اینه چه کسی لیاقت این دعوتی را داره، چه کسی ارزش مهمان بودن را داره که مهمان خدا بشه. للذین احسنوا، الله می فرماید برای اونهایی که در توحید و ایمان مخلصند. احسنوا، احسان یعنی چه؟ اخلاص. برای مخلصین چی هست؟ الحسنى، حسنى یعنی بهشت. برای کسانی که اخلاص داشته باشند از سوی خداوند چه نعمتی در نظر گرفته شده؟ بهشت. اما تنها نه، و زیادتون، زیادتون یعنی اضافه بر سازمان، اضافه بر اون بهشت چیزی بیشتری هست. زیادتون اکثر مفسرین تفسیر میکنند یعنی لقای الله، دیدار پروردگار، رؤیت پروردگار. سترون ربکم کما ترون القمر لیلة البدر. پس و زیادتون تفسیر شده به ملاقات الله، یعنی ای مخلصین برای شما هم بهشت است، هم دیدار محبوب است. ولا يرهق وجوههم قطر ولا ذله، چهره های اینها را سیاهی و ذلت نمیگیرد. این مؤمنین هیچ وقت ذلیل نیستند، هیچ وقت چهره ناخوشی ندارند. اینا کیا هستند؟ اولئک اصحاب الجنه، اینها اهل بهشتند، هم فیها خالدون، همیشه در بهشت ماندگار هستند. اما کسانی که این بشارت بود، بشارت برای موحدین، بشارت برای مخلصین. اما کسانی که مد مقابل اینها باشند، در مقابل اینها باشند، اهل شرک باشند، برای اونها وعید هست. والذین کسبوا السیئات، سیئات اینجا به معنی کفر شرکه، از سیاق معلوم میشه، از ما قبل و ما بعد معلوم میشه. آنهایی که کسب کردن کفر و شرک، جزاء سیئة بمثلها، جزای اونها سیئه هست، بمثل آن یعنی سیئة مقدرة بمثلها، بمثل همین شرک. اون چیزی که عرض کنم برای
جرمش مناسب باشه، در حد و در حق جرم اون باشد. و ترهقهم ذله، الله می فرماید اینها را ذلت می پوشاند. خب اینها که در دنیا ارتباط داشتن با بعضی از شخصیت ها، افراد، برای اونها نظر و نیاز دادن، خیرات. ما لهم من الله من عاصم، نفی شفاعت همه. ما لهم من الله من عاصم، نیست برای اونها از عذاب خدا هیچ حافظی. عاصم یعنی حافظی، هیچ که نمیتونه از عذاب خدا اونها را نجات بده. کأنما اغشیت وجوههم قطعا من اللیل مظلما، گویا چهرهایشان پوشانده شده با تکه از شب تار، یعنی چنان چهرهش سیاه است گویا که یک تکه از شب تاریک بر چهره این نقش بسته، چنان حالش وخیم است. این کیه که اینطور حالت زاری داره؟ اولئک اصحاب النار هم فیها خالدون، اینها اهل آتش هستند، صاحبان آتش هستند، در اون آتش جهنم به صورت همیشه ماندگارند، همیشه میمانند. و یوم نحشرهم، این تخویف اخروی هست. اینها را خدای تعالی حشر میکنه و به اونها میگه که همون جای خودتون بمانید شما و معبودان شما، ببینید معبودان چه کاری برای شما میکنن. اون روز حسرت عبادت اونها به دلشون میمانه که چرا ما اینها را عبادت کردیم. و یوم نحشرهم جمیعا، روزی که همگی را الله حشر میفرماید. ثم نقول للذین اشرکوا، سپس ما میگوییم، روزی که ما حشر میکنیم و میگوییم للذین اشرکوا، به کسانی که شریک گرفتن با خدا، به کسانی که با خدا دیگران را شریک ساختن، میگوییم مکانکم، ای الزموا مکانکم، جای خودتون بمانید. انتم و شرکاؤکم، شما و اون شریکانی که شما اونها را شریک عبادت خدا می دانستید، شما به جای خود بمانید. الله می فرماید فزیلنا بینهم، ما بین اونها جدایی می اندازیم، یعنی عابد برای خود، معبود برای خود، نفسی نفسیه، این از او بیزاره، او از این بیزاره. اینجا در دنیا برای همدیگه مهمانی ترتیب می دادن، برای همدیگه گوسفند سر می بریدن، برای همدیگه فداکاری می دادن. اونجا جدایی است. فزیلنا بینهم وقال شرکاؤهم ما کنتم ایانا تعبدون، اون شریکان، اون معبودان باطل میخوان دامن خودشون رو پاک کنن، به این عابدان میگن ما کنتم ایانا تعبدون، شما نبودید که ما را عبادت کنید، پس ما کی را عبادت میکردیم؟ بل کانوا یعبدون الجن، در سوره دیگه هست، این جنات بودن شما را فریب دادن. اما الله تعالی سوگند اونها را یاد میکنه. همین معبودان واقعا درسته، اونها از عبادت بیخبر هستند. فکفا بالله شهیدا بیننا و بینکم، کافی هست الله از نظر گواه بین ما و بین شما. همین معبود میگه، همون انسانی که مردم او را پرستش کردن، او میگه الله کافی هست و الله شاهد است بین ما و بین شما. ان كنا عن عبادتكم لغافلین، همانا ما بودیم از عبادت شما بی خبر. معلوم میشه اینهایی که مردم میرن سر قبر اونها را طواف میکنن، سجده میکنند، از اونها حاجت میطلبند، اونها خبر ندارند. ان كنا عن عبادتكم لغافلین، ما خدا گواه هست ما از عبادت شما غافل بودیم. شما برای خود، اگر کسی از سوی ما شما را جواب میداد، جنات بودن، شیاطین بودن، ما نبودیم. چرا به ما چسبیدید؟ هنالک تبلو کل نفس ما اسلفت، اینجاست که گرفتار میشه هر نفسی آنچه که انجام داده، مییابد اون را، مییابد و گرفتارش میشه. و ردوا الی الله مولاهم الحق، همه به سوی خدا برگردانده میشوند، عابد و معبود، به سوی آن اللهی که مولای حقیقی هست، حامی حقیقی هست. و ضل عنهم ما كانوا یفترون، ناپدید میشه، گم میشه آنچه که افترا میگفتن بر خدا، یعنی اون شرکا ناپدید میشند، از کمک اونها
گم میشوند، میروند برای خودشون. لذا تا اینجا این احوال شمی بود از احوال آخرت. یعنی معنیش اینه ای مشرکین، اینهایی که شما عبادت میکنید اونجا از هم دیگه بیزار میشید، اونجا بر علیه هم دیگه سخن میگویید، بس نکنید، بیایید به سوی توحید. حالا الله تعالی دوباره دلایل عقلی ذکر میکنه، اما این دلایل اعترافی هستن، مباحثی هستن که دشمنم اعتراف داره، دشمنم قبول داره. قل من یرزقکم من السماء والارض، بگو چه ذاتی هست که شما را رزق میده از آسمان و زمین. ام من یملک السمع والابصار، و یا اینکه چه کسی هست مالک سمع و بصر شماست. و من یخرج الحی من المیت، چه کسی زنده می کند، چه کسی بیرون می کند زنده را از مرده. و یخرج المیت من الحی، و چه کسی از مرده را از زنده بیرون می کند. و خلاصه چه کسی است که و من یدبر الامر، تمام امور را تدبیر می کند، تمام امور را برنامه ریزی می کند. این دلیل اعترافیه، اونا بغیر از الله جوابی دارند. بس این یخرج الحی من المیت و یخرج المیت من الحی قبلا تفسیرش را خواندید، النبات من الارض والانسان من النطفه والطیر من البیضه والمؤمن من الکافر، همه اینها درست هستند. حالا الله تعالی می فرماید فسیقولون الله و من یدبر الامر، این امور را که تدبیر میکنه الله هست که الامر امر العالم مراد است. تمام امر عالم، یه روزی باران میاره، یه روزی طوفان میاره، یه روزی سردی میاره، یه روزی گرمی میاره، یه روزی خوشی میاره، یه روزی ناخوشی میاره، یه روزی مریضی، یه روزی برچیدن مریضی. کیه؟ الله هست. فسیقولون الله، اونها هم مشرکین حتی اعتراف دارند، ان قریب آنها میگویند این الله هست. وقتی که اینقدر قبول داری ای ظالم، چرا از خدا نمیترسی؟ باز هم در عبادت با او شریک میگیری. وقتی در تصرفات او واحد هست، یگانه هست، چرا در عبادت یگانه نباشه؟ چرا هم او را سجده میکنی هم غیر او را سجده میکنی؟ چرا هم او را فریاد میزنی هم غیر او را فریاد میزنی؟ افلا تتقون، آیا شما نمیترسید از شرک عبادت؟ این شرک عبادت است. فذلكم الله ربكم الحق، این الله است رب حقیقی شما، مولای حقیقی شما. فماذا بعد الحق الا الضلال، چی هست بعد از حق مگر گمراهی؟ یعنی اگر به سمت غیر خدا رفتید به منظور عبادت، غیر خدا را فریاد زدید، این دیگه حق نیست، گمراهی هست. بعد از حق غیر از گمراهی چیزی دیگه نیست. فانا تصرفون، به کدام سمت و سو شما به انحراف کشیده میشوید از توحید خدا. كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا، این دلائل اینقدر واضح، اینقدر روشن، باز هم ایمان نیاوردند، باز هم توحید خدا را قبول ندارند، هنوز هم شرک میکنند. الله میفرماید كذلك حقت كلمة ربك، این گونه کلمه رب ثابت شده. حقت یعنی ثبتت، نوشته شده در ازل در لوح تقدیر که چی؟ علی الذین فسقوا، بر آنانی که متمردند، سرکشند، فاسقند، کافرند، مشرکند، بر اینها نوشته شده که انهم لا یؤمنون، آنها ایمان نمی آورند. دلایل هست، همه چیز واضحه، ولی اونها ایمان نمی آورند. حالا در ادامه همون دلیل اعترافی بیشتر روشن میکنه الله اون را، بیشتر توضیح میده. قل هل من شرکائکم من یبدأ الخلق، آیا هست از معبودان شما، از شریکان شما، کسانی که از ابتدا خلق کرده باشد زمین و آسمان را، انسانها را، مخلوقات را، ثم یعیده، دوباره در قیامت عود بدارد، دوباره در قیامت مجددا بیاورد همه را؟ کسی نیست. اما متاسفانه بعضی ها، قبلا خدمت شما عرض کردم،
بعضی ها اینقدر غلو میکنند در محبت افراد که امامان را راحت میگه. کسی کلیپش رو شنیدم، امام سجاد را، زین العابدین را میگه ایشون گفتن این آسمان ها و زمین را ما پیدا کردیم، معمار اصلی ما هستیم. اونها جرأت نمی کردند اینو بگن. اینا میگویند چه چیزی اینها را جری کرده؟ صبر خدا. لذا الله می فرماید قل هل من شرکائکم من یبدأ الخلق ثم یعیده. آیا از شریکان شما هستند کسانی که از آغاز پیدا کنند ثم یعیده، سپس در قیامت اعاده بکنند؟ کسی نیست. جوابش چیه؟ قل الله یبدأ الخلق ثم یعیده. بگو فقط الله است که از ابتدا خلق کرده سپس برمیگرداند. فانا تؤفکون. کدام سمت برگردانده میشوید شما؟ به کدام سمت و سوء به انحراف و به گمراهی کشونده میشوید؟ قل هل من شرکائکم من یهدی الی الحق. بگو آیا از شریکان شما، از معبودان شما کسانی هستند که راهنمایی کنن به سوی حق؟ ببین خدا چگونه راحت راهنمایی میکنه توسط انبیاش. مو را به اصطلاح از آرد در میاره، حق را از باطل برای شما مشخص میکنه. آیا خدایان شما این قدرت را دارن؟ اونا هیچی قدرت ندارن. ما در آیات دیگه میخوانیم که اونا صحبت نمی کنند، همه اونها لطپار شدن. ابراهیم میگه ما لکم لا تنطقون، چرا نمیتونی صحبت کنی؟ یک کلمه بگو کی زد؟ اینقدر نمیتونه. پس این چطور میتونه معبود باشه؟ در حالی که معبود حقیقی تمام مسیر هدایت را و مسیر حق را برای من و شما ترسیم کرده، همه را بیان میکند چیکار کنید چیکار نکنید. چه زیبا هدایت و راهنمایی میکنه. قل هل من شرکائکم من یهدی الی الحق. آیا از معبودان و خدایان شما هست کسی که راهنمایی کنه به سوی حق؟ قل الله یهدی للحق. اونا جوابی ندارند. خودت بگو قل الله یهدی للحق. بگو الله است که فقط هدایت میکند، راهنمایی میکند به سمت حق، راهنمایی میکند. همه آیات را، همه دلائل را جلوی چشمان ما گذاشته، همه کائنات را با اون شکل عجیبی خلق کرده که ما حق را بفهمیم. لذا اون ذاتی که در مسیر حق است و به حق راهنمایی میکند، او سزاوارتر هست که ازش پیروی بشه یا اون کسانی که راهنمایی بلد نیستن خودشون نمیدونه چی کار بکنند؟ کدوم سزاوارتر اتباع هست؟ پس از خدای یگانه تبعیت کنید. افمن یهدی الی الحق. آیا آن ذاتی که راهنمایی میکند به سوی حق، همه چیز را بیان کرده و بیان میکند، آیا این ذات احق ان یتبع، سزاوارتر است که پیروی بشه؟ اما لا یهدی الا ان یهدی. یا اون کسی که لا یهدی، لا یهدی یعنی لا یهتدی، هدایت یافته نیست، خودش راه را بلد نیست، الا ان یهدی، مگر خودش نیاز داره که راهنمایی بشه، دیگران او را راهنمایی کنند، کمک کنند. فما لکم کیف تحکمون. شما را چی شده؟ شما چگونه داوری میکنید؟ چگونه فیصله میکنید؟ خب اینها این همه خرافات را میارند، این همه چیزها را سرهم میکنه. از کجا؟ خب آخر تو چه کتابی اینا را خواندند؟ الله میفرماید از هیچ جا. و ما یتبع اکثرهم الا ظن. اکثر اینها پیروی نمی کنند مگر از تخیلات خودشان، فکر میکنند که اینها میتونند، لذا برای اونها گوسفند میکشند، اونها را فریاد میزنند. و ما یتبع اکثرهم الا ظن، خیالات و اوهام باطله. ان الظن لا یغنی من الحق شیئا. همان ظن و گمان، این نوع خیالات، این نوع تصورات دفع نمی کند، یعنی فایده نمی بخشد. من الحق شیء یعنی در اثبات حق.
زن نمیتونه دلیل باشه. فکر میکنم چنین باشه. چه فکر تو نمیتونه دلیل باشه. باید دلیل قطعی باشه، از کتاب خدا باشه. ان الله علیم بما یفعلون. همانا الله تعالی دانا است آنچه که اونها انجام میدهند. پس ببینید، زن دلیل نیست، گمان دلیل نیست، آیات الهی دلیل هستند. اما اونها آیات خدا را میگفته افترا هست، به خدا افترا نسبت میدادن که اینا را دیگران درست کردند. میگفته محمد از جانب خودش درست کرده. الله جواب اونها را میده به صورت زجر و سرزنش. وما كان هذا القرآن ان يفترى من دون الله. این قرآن، این کتاب مقدس نیست این که افترا بشه از جانب غیر الله، من دون الله، ولكن تصدیق الذي بین یدیه. قرآن کتاب خداست، کتاب حق است، اما دلیل حقانیتش در لابلای این آیات هستند. دقت بفرمایید. ولكن تصدیق الذي بین یدیه، اولین دلیلش اینه که قرآن تصدیق میکند، تایید میکند کتابهای پیشین را، یعنی هماهنگ با اونهاست، موافق با اونهاست. این خودش یکی از دلایل حقانیت قرآن است. تورات اصلی را باز کن، انجیل را باز کن، آیات قرآن را، همه در یک مسیر هستند، بالخصوص در اصول، همه به سوی توحید، ایمان به قیامت، ایمان به رسالت، ایمان به فرشتگان. پس خلاف کتابهای گذشته نیست. و تفصیل الکتاب لا ریب فیه، و واضح است کتاب. تفصیل به معنی چی هست؟ واضح، یعنی احکامش واضح هستند. به معنی مکتوب یعنی احکام ضروری. احکام ضروری در این کتاب نوشته شدن، واضح و روشن. این احکام را وقتی که انسان به فلسفه احکام نگاه میکنه، هم واقعا در این احکام نور است. نماز چقدر فایده داره، روزه چقدر فایده داره. منظورم فواید مادی نیست، فواید مادی هم داره. نماز فواید مادی داره، اصلا این رکوع کردن چه فایده داره، سجده کردن چه فایده جسمی داره برای انسان، روزه گرفتن چه فایده هایی برای معده انسان داره. اینا به جای خود فواید معنوی، یعنی هر نوع. و تفصیل الکتاب لا ریب فیه، یعنی احکام در کتاب واضح هستند که لا ریب فیه من رب العالمین. وقتی انسان به اون فلسفه ها نگاه میکنه، به اون نکات دقیق و ظریف نگاه میکنه، شک نمیکنه که از جانب رب العالمین است. لا ریب فیه من رب العالمین، شک نمیکنه از جانب رب العالمین هست. حالا خیلی از فواید هستن که در اون زمان مردم نمیدانستن. امروز که علم پیشرفت کرده، امروز که دنیا پیشرفت کرده، امروز همه متوجه میشند چه نکاتی هست. مثلا همین که رسول الله صلی الله علیه و سلم روزهای دوشنبه و پنجشنبه روزه میگرفتن. الان اطباء میگوین اگر در هفته انسان 2 روز معدهش را استراحت بده، چقدر انسان تقویت میشه، تمام درون انسان، دستگاه گوارش انسان چه اندازه آمادگی پیدا میکنه، بالاخره 1-2 روز معده خالی بشه تا استراحت بکنه. یا بقیه مسائل، نماز، روزه، از به خدمت شما زکات، مسواک، هر یکی از اینها. پس لا ریب فی، وقتی که به وضوح اینها نگاه کنی، به فلسفه احکام نگاه کنی، شک نمی کنی که از جانب رب العالمین است. ولی خب اهل عناد هنوز بر سواری عناد و تعصب سوار بودند. حالا به اونها را دعوت میده به مبارزه. ام یقولون افترا، بل یقولون افترا. با وجودی که این قرآن آیاتش اینگونه واضح هست و مطابق فلسفه هست، عقل و منطق هست، باز همین ها میگه افتراه و محمد از جانب خود درست کرده. الله عزوجل میگوید افترا هست، شما یک سوره مثل این بیارید، یک سوره بیارید.
ودعو من استطعتم، نه تنها شما، هر کسی را که می توانید صدا بزنید. ودعو من استطعتم. این نکته را قبلا هم خدمت شما عرض کردم. معلوم میشه که این به مبارزه طلبیدن قرآن مشرکین را این را نادیده نگرفتند، خیلی تلاش کردند. در طول زمان، در طول تاریخ وقتی که نگاه میکنیم گذشته را، چندین افراد آمدن. یکی مثلا آدم بسیار فصیح بود، بلیغ بود، شاعر بود، گوینده قوی بود، نطق قوی داشت، به نام لبید ابن ربیعه. او نوشت، بر خانه کعبه آویزان کرد. همه گفتن که این حتی خود مشرکین گفتن نه، این بیرون بیارید، این نمیتونه با قرآن مبارزه کنه. ادیب معروف دیگری و یک شخص ذهین دیگری به نام ابن المقفع، او هم این کار را کرد، او هم نتوانست. در زمانهای متفاوتی وقتی که نگاه میکنیم خیلی تلاش کردن مثل قرآن بیارند تالیف کنن، نتوانستن. آخر بسیاری از همین دشمنان قرآن هستند، مخالفین قرآن هستند، الان که عاجز آمدند، الان میبینیم که میگویند خب بعضی از کتابها واقعا منحصر به فرد هستند. نویسنده های اون کتاب ها خیلی آدم های باهوش بودند، خیلی آدم های با کمال بودند، دیگه کسانی نتونستن مثل اونها کتاب بنویسند. یکی از نویسندگان پارسی زبان نوشته خب ما این نمونه ها را زیاد داریم. کسانی مثل مولانا رومی مثنوی را نوشته، تا امروز کسی نتونست بنویسه. کسانی مثل حافظ دیوانش را نوشته، تا امروز دیوان حافظ تکرار نشد. کسانی مثل سعدی گلستانش را نوشته، بوستانش را نوشته، کسی نتونسته. خیلی از افراد هستند که واقعا قلم اونها یک قلم منحصر به فرده. حالا نسبت به رسول الله صلی الله علیه وسلم علیه بالله بیادبی میکنیم. حالا ایشون هم آدم باهوشی بوده، آدم زرنگی بوده. خب قرآن را، این کتاب را اینطور زیبا ترتیب داده، کسی دیگه نتونست مثل این بیاره. ولی این میرساند که خودش آدم زرنگی هست، خودش آدم باهوشی. علیه بالله. این از جانب الله هست. شما اولا قیاس نکنید به این شعرای معاصر، عرض کنم که شعرای کشور ما مثل به سعدی و به حافظ و، چون که رسول الله صلی الله علیه و سلم همین الان خواندیم تاریخ 40 سال گذشته قبل از نبوتش مشخص بود. نه اهل شعر بود، نه اهل ادبیات بود. یک شعری همون ولید ابن مغیره گفت آخه شما میخواید بگید محمد شاعره، شما یک شعری، یک فقره ازش شنیدید که ما بیایم بر اون استناد بکنیم؟ 20 سال پیش شعر گفتی، الان این هم ادامه همون است. قرآن را امی میگه، یتبعون الرسول النبی الامی. به مکتب نرفته، خط ننوشته، و ما کنت تخطه بیمینک، با دست حالا یک خط هم ننوشتی که اذا لارتاب المبطلون، اون وقت برای این انسانهای باطل جای شک پیدا بشه. آخه یک روزی با این مسائل سر و کار داشته؟ یهو میاد کتابی با این فصاحت، بلاغت، این کیفیت بالا، این استدلال و منطق، این مواعظ بلیغ و تکان دهنده، این بجز این که از سوی خداست دیگه هیچ توجیهی ندارد. و دارم عرض میکنم در جواب اینهایی که میگن خیلی بودن، درسته بسیاری مثل شاهنامه فردوسی نوشتن، دوباره مردم نتونستن بنویسن. اما بعدا در انسانهای بعدی هم انسانهای ذهین و با استعدادی بوده که توانستن کپی بکنند. گاهی اشعار اقبال را که اقبال خیلی از مولانا رومی متأثر هست و محو و ذوب در رومی هست،
گاهی اشعاری میخوانیم از اقبال نمیدونیم اینا مال اقبال یا مال مولانا رومی هست. خیلی وقتها الان کسی شاعری هست، شاعر بازوقی هست، ادیب خوبی هست، شعری میگه، بعضی وقتا میگه سعدی گفته. حالا اختلاف میکنیم این شعر مال سعدی هست یا نه مال سعدی نیست. از بس که بالاخره بعضی ذوقا به هم دیگه میخورد، اما کلام خدا هر چی که تلاش کردن نتوانستن. لذا الله می فرماید قل فأتوا بسورة مثله، بیاورید یک سوره مثل این، نه تنها خودتان، ودعوا من استطعتم من دون الله، هر کسی را که توانستید صدا بزنید بجز الله، ان کنتم صادقین، اگر شما راست میگویید. بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله. الله می فرماید بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه، اینها که قرآن را تکذیب کردند، اینها که قرآن را تکذیب کردند از روی لاعلمی هست، از روی جهل هست. تکذیب کردند اون چیزی را که لم یحیطوا بعلمه، علم آن را احاطه نکردند، یعنی علم ندارند و تکذیب میکنند. بعضی وقتا یک کسی قبول نمیکنه بر اساس علم و منطق، دلیلش را هم میگه بر اساس این دلیل، اما اینها از روی جهل. ولما یأتهم تأویله، چرا اینطور جری هستند؟ خدا میفرماید هنوز پیش اینها نیامده تأویلش. الان تأویله به چه معنا هست؟ تأویل به معنی عاقبت و نتیجه هست، ولی منظور چیه؟ تفسیر چیه؟ تفسیرهای مختلف اینجا ذکر کردم، ولی اون چیزی که بیشتر به ذهن میرسد اینه که هنوز اینا مصداق وعید خدا قرار نگرفته. اینکه خدا میگوید تکذیب کنندگان را عذاب میدهم، اینا که اینطور راحت جرأت دارن گستاخند تکذیب میکنن چون عذاب هنوز برایشون نیامده. ولما یأتهم تأویله، اون انجام برایشان نیامده، وعید عذاب برایشان هنوز نیامده، اون عذاب موعود. اما الله تعالی می فرماید به اینها بگو درس بگیرید از پیشینیان. انسانهای قبل از شما، نسلهای قبل از شما هم انبیا را تکذیب کردن، بروید ببینید عاقبت اون تکذیب کنندگان، اون ظالمان چی شد. كذلك كذب الذين من قبلهم، این گونه تکذیب کردن کسانی که قبل از اینها بودن. فانظر، برو ببین، تماشا کن، کیف کان عاقبت الظالمین، عاقبت ظالمین چگونه شد. و منهم من یؤمن، اما همه یکسان نیستند، بعضی از اینها هستند ایمان می آورند به این، و بعضی هستند تا آخر بر عناد خودشون هستند، عنادن ایمان نمی آورند. خب عذاب اگر بیاد همه را، ولی اون یک سری مقدر هست که ایمان بیارن، فعلا خدا عذاب نمیده تا اونها ایمان بیاورن. و ربک اعلم بالمفسدین، رب تو نسبت به مفسدین خیلی بهتر میداند. لذا دلیل ندارند، فقط عناد هست، تعصب هست. پس به پیغمبرش خداوند میفرماید به اونها بگو به سر جایتون بشینید، منتظر باشید خدا فیصله کنه. پس با وجود این همه دلائل قرآنی، و این کذبوک، اگر تو را تکذیب کردن، فقل لی عملی ولکم عملکم، بگو عمل من برای من، عمل شما برای شما. انتم بریئون مما اعمل، شما بری هستید از آنچه که من عمل میکنم، و انا بریء مما تعملون، منم از اعمال شما و از شرک و کفر شما بیزارم. اما خیلی وقتها پیغمبر امیدوار میشد چون اونها گوش میکردند. الله میفرماید اینا گوش میکنند ولی صم هستند. یعنی چی؟ کرند. خیلی وقتا به سوی تو نگاه میکنند، اینا نگاه میکنند ولی کورند. اینا را خدا از اینها توفیق هدایت را سلب کرده، گرفته، اونم به سبب عناد و تعصب خودشان. و منهم من یستمعون الیک،
بعضی از اینها هستند آنهایی که بظاهر استماع میکنن به سوی شما. افانت تسمع الصم، آیا می توانی ای پیامبر من بشنوانی کسی را که کر هست، ناشنواست، ولو کانوا لا یعقلون، تنها کر نیست، یک کری هست که شما اشاره میکنید میفهمه، هم کر و هم دیوانه باشه میفهمه چیزی؟ دیوانه اشاره را چی میفهمه؟ فکر میکنه با من بازی میکنه. ولو کانوا لا یعقلون، گرچه اینها عقل و خرد نداشته باشند میفهمه اشارت را؟ میفهمه کلامت را؟ هرگز. و منهم من ینظر الیک، بعضی از اینها کسانی هستند که به سوی شما نگاه میکنند، به ظاهر داره نگاه میکنه که محمد چی میگه، اما اینها نگاه میکنه حقیقتا کوره، نابیناست. افانت تهدی العمی، آیا می توانی راهنمایی کنی نابینا را ولو کانوا لا یبصرون، نه تنها نابینا هستند، نابینای چشم، بلکه نابینای دل هم دارند، بصیرت هم ندارند. ولو کانوا لا یبصرون، درک درست هم ندارند. اینا را میتونی بفهمانی؟ پس خدا که اینها را از هدایت محروم کرده، خدا بر اینها ظلم نکرده، اینا بر خود ظلم کردن خودشون به سبب عمل کرد سو. حواس را از دست دادن، چشم را از دست داده، گوش را از دست داده، درک را از دست داده. ان الله لا یظلم الناس شیئا، همانا الله ظلم نمی کند بر مردم هیچ، اصلا خدا ظلم نمی کند. ولکن الناس انفسهم یظلمون، این مردم هستند که بر خود ظلم میکنن. ظلمی که مردم به خود میکنن چیه؟ اینه که نعمتهایی که خدا بهشون داده از اونها درست بهره نمیگیرن، درست استفاده نمیکنن. عقل را خدا داده، تعصب نمیگذاره فکر بکنه از عقلش کار بگیره. چشم را خدا داده، از این چشم خوب استفاده نمیکنه، کائنات را نگاه نمیکنه، دلایل تکوین را نگاه نمیکنه. گوش داده خدا، بقیه حواس داده، استفاده نمی کنند. پس اینها ان الله لا یظلم الناس شیئا ولکن الناس انفسهم یظلمون. چه ظلمی مردم میکنند؟ لعدم استعمالهم مشاعرهم فيما خلقت له، مشاعر چشم و گوش برای اون چیزی که خلق شده برای اون بکار نمیبرد. پس وقتی که اینها به هدایت، به سوی هدایت توجه نمی کنند، نگاه نمی کنند، گوش نمی کنند، دوای اینها، درمان اینها چی هست؟ عذاب آخرت. لذا تخویف بیان می فرماید و یوم یحشرهم، روزی که الله اینها را حشر می کند، شدت و وحشت اونجا به اندازه‌ای هست که تمام دنیا فراموش میشه، تمام زندگی دنیا از ذهن پاک میشه. که لم یلبثوا، گویا نماندن در دنیا. بعضی میگن در قبر. ببینید عالم قبر و عالم برزخ هم خیلی طولانی هست، برای بعضی 1000 سال، برای بعضی 2000 سال، برای بعضی که خیلی دیر مردن 5000 سال. این 5000 سال، این 2000 سال، همش انسان در چیه؟ در عذابه. اما اونجا وحشت به اندازه ای است که فکر میکنه یک لحظه بود ما اونجا تو قبر بودیم، تمام فراموش میشه. کأن لم یلبثوا، یک تفسیرش این، یک تفسیرش دنیا. کأن لم یلبثوا الا ساعة من النهار، گویا نماندم مگر یک لحظه از نهار. قال ابن عباس فی قبورهم و قال الضحاک فی الدنیا. ابن عباس میگه گویا در قبورشان، ضحاک میگه در دنیا. اون مدتی که مانده 80 سال 90 سال به اندازه یک لحظه. یتعارفون بینهم، معنیش اینه که هوش و حواس را کلا از دست نداده، همدیگر را میشناسند. یعنی اینقدر عقل و درک هست ولی همه چیز فراموش میشه، از بس وحشت است. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين، همانا در خساره واقع شدن کسانی که تکذیب کردند ملاقات الهی را، یعنی قیامت را، و در دنیا هدایت یافته نبودند. و ما کانوا مهتدین، اینها واقعا در خساره ابدی و همیشگی واقع شدند. و اما نرینک بعض الذی، بازم تخویف. حالا خب این عذاب کی میاد؟ خداوند عزوجل
به پیامبرش میگه ای پیامبر من، ای محبوب من، چه در حیات شما ما عذاب بدهیم، چه شما را موت بدیم، شما را به ملاقات خودمون ببریم و بعداً عذاب بدهیم. به هر صورت هر وقتی خدا عذاب بدهد، اما بازگشت همه اینها به سوی ماست، در محضر الله حاضر می شوند. و اما نرینک بعض الذی نعدهم، اگر ما به شما نشان بدهیم بعضی از آنچه که وعده میکنیم با اونها، وعده چی؟ با وعده عذاب. او نتوفینک، یا شما را بمیرانیم، فالینا مرجعهم، در هر صورت به سوی ماست بازگشت اونها. ثم الله شهید علی ما یفعلون، یعنی خداوند بعد از این هم گواه است اون چیزی که اونها انجام میدن. خدا خودش بر اساس اون گواهی خودش اینها را گرفتار میکنه. ولکل امت الرسول، اینجا تخویف دنیوی است. آمدن پیامبر به معنی اینه که حرفش را قبول نکردی عذاب میاد. ولکل امت الرسول فاذا جاء رسولهم، هرگاه رسولشان میآید، قضی بینهم بالقسط، به حق و به عدل فیصله میشه، یعنی عذاب میاد چون که تمرد کرد. و هم لا یظلمون، ذره ظلم نمیشه. ها اگر قبل از رسول، قبل از آمدن رسول اگر عذاب بیاد ظلمه، او بیچاره هیچی نمیدونست، کسی بهش نگفت. اما بعد از آمدن رسول کل راهنمایی ها از سوی رسول شد، پس اگر ایمان نیاورد ظلم هست. ولی مشرکین چقدر جری بودند، چقدر اینها بر نمی ترسیدند، می گفتند خب این کی هست عذاب، به قصد تکذیب این سوال را می کردند. و یقولون متى هذا الوعد، این وعده کی هست اگر راست می گویید. الله تعالی به پیغمبرش میگه شما بگو که من پیغمبر خدا هستم، بنده خدا هستم، من نه مالک نفع و ضرر هستم، نه عالم غیب هستم، نه نسبت به زمان عذاب میدونم. هر چیزی پیش خدا وقتش مشخصه، اجلش معینه، تعیین شده هست، به وقتش می آید. لذا می فرماید قل لا املک لنفسی ضرا ولا نفعا الا ما شاء الله، بگو من مالک نیستم برای حتی خودم، مالک ضرر نیستم، مالک نفع نیستم، الا ما شاء الله. این الا استثناء منقطع است، یعنی لکن ما شاء الله کائن، اون چیزی که خدا بخواد همون میشه، اون چیزی که من بخوام نمیشه. ما شاء الله کائن، اون چیزی که خدا میخواد میشه. خب کی میشه؟ لکل امت اجل، برای هر گروهی مدتی هست، مدتش که بیاید اصلا پس و پیش نمیشه. اذا جاء اجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون، هرگاه اجلشان می آید، میعادشان می آید، تأخیر نمی کنند، یک لحظه و تقدیم هم نمی کنند. حالا الله تعالی سرزنش میکنه کفار را، ای کفار شما کی میخواهید ایمان بیاورید؟ کی میخواهید متوجه بشید؟ اگر عذاب بیاد، شب وقتی که ناگهان در خواب هستی عذاب خدا آمد، یا روز داری قیلوله میکنی، یا با زن و بچهت هستی، یا با مغازهت هستی، یهو عذاب آمد، اون وقتی ایمان میآوری؟ اون به چه دردت میخوره؟ قل ارائیتم، اینا تمام سوالات و استفهاماتی هستن که اونها باید فکر بکنن بر اینها، ولی کسانی که هدایت مقدرشون نیست حتی فکر هم نمی کنن. قل ارائیتم، ارائیتم یعنی اخبرونی، به من خبر بدهید، به من بگویید، ان اتاکم عذابه، اگر بیاید پیش شما عذاب الله، بیاتا او نهارا، در وقت شب یا روز، ماذا یستعجل منه المجرمون، آن چه چیزی است که عجله می کنند از آن مجرمان. یعنی اون وقت مجرم چه چیزی، برای چه چیزی عجله میکنه؟ حتما برای توبه، برای ایمان، برای اینکه بگه غلط کردم، برای اینها حتما همه ما میدونیم. اون وقت هر یکی سعی میکنه زودتر توبه بکنه، زودتر بگه خدا اشتباه کردم. اما الله میفرماید اثم، این ثم استبعادیه است، یعنی اونجا
بعد از اون آمدن عذاب، اذا ما وقع آمنتم، به وقتی که عذاب واقع بشه ایمان می آورید. الان حالا وقت ایمان است. الان که عذاب آمده مثل فرعون گرفتار عذاب بود که ایمان آورد. اونجا هم بهش گفته شد الان وقد عصیت قبل و کنت من المفسدین. اینجا هم وقتی که این بیچاره از ایمان میاره توبه میکنه، از سوی خداوند به او گفته میشه، فرشتگان میگن الان، اصلش همزه استفهام است، یعنی الان، آیا الان ایمان میاری؟ وقد کنتم به تستعجلون، شما بودید که عجله میکردی، میگفتی عذاب زود بیاد، خودت نبودی عجله داشتی. ثم قیل للذین ظلموا، اون وقت دیگه اون ایمان فایده ای نداره، اون ایمان غرغره هست، ایمان به وقت مرگ هست. سپس به مشرکان گفته میشه ثم قیل للذین ظلموا ذوقوا عذاب الخلد، حالا برید در جهنم عذاب همیشگی را بچشید. هل تجزون الا ما کنتم تکسبون، شما پاداش داده نمیشوید مگر این پاداش کسب و عملکرد خود شماست، نتیجه کار خود شماست. اما مشرکین وقتی که این آیات برایشون نازل میشد میگفتن واقعا عذاب هست، واقعا قیامتی هست. و یستنبئونک، یعنی از غایت تعجب و انکار از شما خبر میگیرن، احق هو، واقعا همین طوره؟ آیا حق است این عذاب خدا میشه؟ خداوند به پیغمبرش میگه ای پیغمبر من، شما جواب مثبت بده، بگو بله عذاب میشه، قسم هم بخور که عذاب میشه. قل ای و ربی، ای یعنی بله، چرا نه، عذاب میاد. و ربی، قسم به رب من، انه لحق، قسم به پروردگار من عذاب حق است، عذاب راست است، اتفاق می افته. و ما انتم بمعجزین، وقتی که عذاب الله بیاید شما نمی توانید عاجز کنید خدا را، یعنی نمی توانید فرار کنید، نمی توانید بگریزید، نمیتونید. و اون وقت عذاب چنان سخت، سبحان الله، الله تعالی چه صحنه های سختی بیان میفرماید. میفرماید که حتی این مردم میخواهند که تمام هر چی که در زمین هست، چقدر در زمین سرمایه هست، چند میلیارده، کار میلیارد و بیلیارد نیست، هر چی که سرمایه های زمین هست، خزانه های زمین هست، طلاها هست، ساختمان هست، ماشین هست، اینا ارزششون چقدره؟ این انسان میخواد همه را به عنوان فدیه بده. الله می فرماید ولو ان لكل نفس ظلمت، اگر برای هر نفسی که ظلم کرده، ما فی الارض، تمام آنچه که در زمین است، اگر همه سرمایه های زمین مال او باشد، لفتدت به، البته که فدیه میدهد. اونا را چیکار میکند؟ به عنوان خلاصی خودش میدهد. و اسروا الندامة لما رأوا العذاب، اما اینجا در دلش پشیمان میشه وقتی عذاب را میبیند. الله میفرماید همه مجرمان ندامت و پشیمانی را در دل دارند، در دل مخفی کرده. و اسروا الندامة لما رأوا العذاب، ندامت را مخفی میکنن وقتی که عذاب را میبینند. و قضی بینهم بالقسط، در اونجا به حق فیصله میشه. و هم لا یظلمون، بر اینها ذره ظلم نمیشه، ظلم هم نمیشه. پس الله تعالی از احوال سخت و احوال مشکل قیامت میگه. قیامت وقتی بیاد اینقدر سخت عذابش که انسان تمام ما یملک بجای خود، تمام سرمایه های زمین را دوست داره به عنوان خلاصی از عذاب فدیه بده، ولی قبول نیست. در دنیا راحت با یک توبه کار حل میشه، با یک رجوع صادقانه الی الله مشکل حل میشه، تکلیف انسان از بد خوب میشه. اما اونجا پشیمانی فایده نداره. بعد از اینکه خداوند
تهدید فرمود، تخویف بیان فرمود، مجدد دلیل توحید ذکر میشه. الا ان لله ما فی السماوات والارض، خبردار آگاه باشید، بدانید که فقط و فقط برای الله است تمام تصرفات، مدیریت آسمان ها و زمین به دست کسی نیست، فقط به دست الله است. الا ان وعد الله حق، این مطلب اول توحید مبدأ. مطلب دوم معاد. الا ان وعد الله حق، آگاه باشید، با خبر باشید که همان وعده الهی حق است، ولكن اکثرهم لا یعلمون، اما اکثر مردم نمیدانند. اکثر مردم بیچاره ها در غفلت هستند از قیامت و از پاسخگویی در محضر پروردگار بیخبرند، نمیدانند. اگر میدانستند آمادگی میکردند، اگر میدانستند به فکر بودند. خداوند میگه من چنان خدای بزرگی هستم که آسمان و زمین هم در اختیار من هست، موت و حیات شما هم در اختیار من هست. هو یحیی و یمیت، الله آن ذاتی است که او زنده می کند و او هست می میراند. و الیه ترجعون، فقط و فقط به سوی او برگردانده می شوید. برای چی؟ برای حساب و کتاب. لذا این هم توحید بود، هم قیامت. الان رسالت، الله تعالی در سوره های مکی بیشتر روی همین سه اصل تاکید داره: توحید، قیامت، رسالت. اینجا بیان می‌فرماید ای مردم، این ترغیب به سوی قرآن است، ای مردم توسط این پیامبر محبوب من برای شما چنان موعظه‌ای از جانب رب آمده که واقعا وعظ است، واقعا پند است، زندگی شما را دگرگون میکنه، زندگی شما را تغییر میده و همچنین شفا هست برای تمام مریضی های شما، بالخصوص مریضی های قلب. مریضی قلب چه مریضیه؟ در قلب انسان شرک، کفر، نفاق، حسد، این مریضی ها را این قرآن شفا میده. اگر کسی بیاید و قرآن را و مطالب قرآن را قبول کند، باید همه شرک و کفر را کنار بذارد. و همچنین این هدایت از خداوند عزوجل، چه کلماتی که چه تعبیراتی برای قرآن بیان فرموده. واقعا قرآن را خدا وقتی تعریف میکنه خیلی زیبا تعریفش میکنه. از این تعریفی که خدا قرآن را میکنه اهمیت قرآن را میفهمیم. الله میفرماید یا ایها الناس، ای مردم، قد جاءتكم موعظة من ربكم، همانا آمد پیش شما موعظه ای از جانب رب شما آمد. چنان موعظه ای که الله شما را موعظه میکنه، الله شما را پند و اندرز میده. این یک. دوم و شفاء لما فی الصدور، چنان کتابی هست که شفا میده تمام امراض سینه را. عرض کردم مراد از امراض سینه این مریضی قلب شما نیست که برید پیش دکتر نمیدونم اکو بگیرید و فلان کنید، بلکه منظور از ما فی الصدور اون مریضی های روحی هستند، مثل شرک، کفر، نفاق، اعتقاد سو، حسادت ها، کینه ها. این مریضی ها را قرآن شفا میده. اما این که شفای جسمانی هم هست، از روایت ها ثابت هست، آیات قرآن را که میخوانید شفایاب میشید. فرمود سورة الفاتحه شفاء لكل داء. اما هدف اصلی این اون شفا نیست، شفای جسم نیست، شفای روح هست، شفای مریضی های کفر و شرک هست. و هدن، سوم، و هدن، این کتاب هدایت است، سراپا هدایت. اگر کسی میخواد راه درست را بیابد، همین کتاب. و چهارم، و رحمت للمؤمنین، موجب رحمت میشه، یعنی کسی بهش عمل میکنه رحمتهای پروردگار بر او میبارد. نه تنها رزق و روزی که اینها رحمتهای مادی هستند، اینها هم میبارد. شما خواندید که اگر اهل قرآن به قرآن عمل کنن لأکلوا من فوقهم و من تحت ارجلهم، خداوند اقتصادشون را و رزق و روزیشون را چنان زیبا میکنه از بالا و از پایین بخورند، یعنی همه برکات فراهم میشه. اما اینجا منظور
عرض کنم که رحمت معنوی هست، رحمت هدایت هست، رحمت دین هست. و رحمت للمؤمنین، رحمتی هست برای مؤمنان. لذا خداوند میفرماید ای مسلمان افتخارت قرآن باشه. خدا چنین کتاب بهت داده، راحت میتونی راه نجات را پیدا کنی، راحت میتونی موفقیت دنیا و آخرت را در این کتاب تلاش کنی. لذا اون چیزی که باعث مباحات ما باشد، باعث افتخار ما باشد، نه مادیات، نه ساختمانهای خوب، نه از کنم که امکانات رفاهی آنچنانی. قل بفضل الله و برحمته، ای محمد به اینها بگو بفضل الله و برحمت الله. فضل خدا باز همین قرآن است، رحمت خدا الان شما خوانده و هدى و رحمه، حالا چیزهای دیگه تفسیر هم کردند ولی موضوع قرآن است. فبذلك فلیفرحوا، به این باید خرسند باشند، به این باید ببالند، افتخار کنند. چرا؟ هو خیر مما یجمعون، چون که این قرآن بهتر است از آنچه که مردم جمع می کنند. این بهتر است. قل ارائیتم ما انزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما و حلالا. یکی از موارد قرآن و راهنمایی های قرآن درباره رزق و روزی هست. قرآن مشخص میکنه که چه چیزی، چه رزقی قابل خوردن هست، چه نیست، کدوم حلاله کدوم حرامه. ولی وقتی که انسان ها از قرآن فاصله داشته باشند، برای خودشون حلال و حرام را خودشون تشخیص میدهند. یک چیزی را درست میکنه برای خدایان، حرام میکنه بر خود، یک چیز را حلال میکنه. یا مثل مردم این زمان که نگاه نمیکنه قرآن چی میگه، دنبال هوای نفس است، مشروب می نوشه، چیزهای دیگری استفاده میکنه که اصلا مخدرات، دود، که اصلا اینها جواز شرعی نداره. لذا الله تعالی میفرماید حلت و حرمت را هم از قرآن بگیرید. قل ارائیتم، بگو به من خبر بدهید، ما انزل الله لكم من رزق، آنچه که خداوند برای نفع شما از رزق و روزی آفریده، چرا شما اونها را تکه تکه کردید؟ فجعلتم منه حراما و حلالا، شما قرار دادی بعضی از اونها را حرام بعضی را حلال. کی به شما گفته؟ قل الله اذن لكم، آیا خدا به شما اجازه داده؟ ام علی الله تفترون، یا اینکه بر خدا افترا میگویید؟ بر خدا افترا میگویید. افترا هست. بعضی مردم برای غیر خدا نذر میکنند، غذای چیزی برای غیر خدا درست میکنن برای خوشنودی غیر خدا، این که شرک میشه به جای خود. بعدا میگه هر کسی این غذا رو بخوره شفا مییابد. خدا گفته. ام علی الله تفترون، آیا بر خدا افترا؟ وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامه، چی هست گمان کسانی که افترا میگویند، دروغ میگویند بر خدا. لذا در روز قیامت خدا با اونها چطور برخورد کند؟ الله عزوجل زود عذاب نمیده، فرصت میده، فرصت میده. اما انسان هست که از این فرصت استفاده نمیکنه. ان الله لذو فضل علی الناس، خداوند بر مردم خیلی فضل میکنه. و الا میطلبد کسی که کفر و شرک میکنه، حلال خدا را حرام میکنه، حرام را حلال میکنه، فورا خدا مؤاخذه بکنه. ولی خدا فرصت میده تا توبه کنه. ان الله لذو فضل علی الناس ولكن اکثرهم لا یشکرون، اما اکثر مردم بندگان سپاسگزاری نیستند. و ما تکون فی شأن، خب شما در گذشته دلایلی خواندید، دلایل عقلی چی خواندید؟ عرض کنم که دال بر قدرت خدا. اینجا خداوند دلایل ذکر میکنه دال بر علم خدا. عرض کردم این دوتا صفات برجسته هستند. هر جا خداوند این دو صفت را برای خودش اثبات میکنه، از غیر خودش نفی میکنه. مثلا میفرماید خلق مال من هست، تصرف مال من هست، قدرت مال من هست، موت و حیات به دست من است، به دست دیگران نیست.
همین الان شما خواندید هو یحیی و یمیت. لذا این بیان قدرت میگه علم هم مال من است، یعنی هر چیزی من از حال شما خبر دارم. اگر کسی تو بیمارستان افتاده میگه ای خدا، خدا میگه من خبر دارم، اما غیر خدا را صدا بزنه او خبر ندارد. اگر کسی تو جزیره افتاده، تو جنگل افتاده، تو خانه تاریک تنهاست، ای خدا میگه خدا علم داره، اما دیگران بندگان خدا علم ندارند، بی خود بعضی وقت تلف میکنن بندگان خدا را میخوانند. الله میفرماید و ما تکون فی شأن، نیست شما مشغول هیچ کاری، و ما تتلو منه من قرآن، و تلاوت نمی کنید از جانب خدا هیچ قرآنی را، ولا تعملون من عمل، هیچ عمل دیگری انجام نمی دهید، الا كنا علیکم شهودا، مگر ما هستیم بر شما حاضر. ما اونجا حاضر و ناظریم، ما میبینیم شما چه کار میکنی، هر کاری میکنی، چه قرآن میخوانی، چه مشغول کارت هستی، چه کشاورزی میکنی، چه گناه و معصیتی داری انجام میدی، هر عملی میکنی، الا كنا علیکم شهودا، ما حاضریم. نه تنها اعمال شما از ما غایب نیستند، در تمام این عالم بزرگ، در این عالم هستی هر اتفاقی میفته، کوچک یا بزرگ، حتی برگی از درخت میفته، ما میدونیم، ما خبر داریم. و ما یعزب عن ربک من مثقال ذره فی الارض ولا فی السماء. ما یعزب یعنی ما یغیب، غایب نمیشه، گم نمیشه، ناپدید نمیشه از محضر رب یک مثقال، من مثقال ذره، به اندازه یک ذره، مثقال معنیش از اندازه، اینجا به اندازه یک ذره. ذره عرض کردم قبلا خواندیم کوچکترین جزئی که تصور بکنی ذره هست، یک ذره در زمین و نه در آسمان، ولا اصغر من ذلك، نه کوچکتر از این، ولا اکبر، نه بزرگتر، الا فی کتاب مبین، مگر در لوح محفوظ هست، در علم خدا هست، همه چیز را خدا میداند. در آیه دیگه میخوانی و ما تسقط من ورقه الا یعلمها، هیچ برگی از درخت نمیفته مگر خدا میداند، ولا حبه فی ظلمات الارض، هیچ دانه کوچکی به اندازه سپند، دانه سپند که در عمق زمین باشد، فی ظلمات الارض، در تاریکی زمین باشد، ولا رطب ولا یابس، نه تر نه خشک، الا فی کتاب مبین، خدا همه اینها را میداند. لذا چرا فریاد نمیزنی چنان معبودی که علمش محیط است، هر چیز را میداند؟ چرا اون انسانهایی را شما صدا میزنی، یا فلان تو کمک کن، یا فلان تو به من، اونهایی که میگه و هم عن دعایهم غافلون، نه از صدا زدن شما بیخبرن، اونا خبر نداره شما چی میگید. چرا اینقدر گمراه هستی ای انسان؟ اما از این آیات، آیات توحیدی که هم دال بر علم خدا، هم دال بر قدرت خدا، یک قشر خوب متوجه میشه، خوب راه را پیدا میکنه. اونا کیا هستند؟ دوستان خدا، اولیاء خدا. لذا خداوند میفرماید اینها ایمن هستند، اینها بیغم هستند. الا ان اولیاء الله، خبردار همانا اولیاء الهی، لا خوف علیهم ولا هم یحزنون، هیچ خوفی بر آنها نیست و هیچ اونها غمگین نمیشوند. حالا این اولیاء الهی کیا هستند؟ خیلی ها امروز هست ادعای ولایت میکنه، هر کسی تسبیحش بزرگتر باشه، هر کسیش ظاهرش آراسته تر و بهتر باشه، هر کسی ملنگتر و درویشتر باشه. حالا بعضی فرهنگا اینجا نیست، در فرهنگهای دیگه هر کسی که نامنظم تر باشه. بعضی هستن اصلا نظمی در زندگی ندارن، نظافت ندارند. عرض کنم که همه چیزشون در هم بر هم ذکر نکنم بهتره. چه وضعیتی دارن؟ اینان اولیاء نیستند. دلیل ولایت دو چیز است، یک ایمان درست، یک ایمان، دوم عرض کنم اون چیزی که بر اساس اون ایمان عمل کردن، عمل مطابق سنت پیامبر، روش پیامبر.
وقتی میخوایی ولی از اولیاء را ببینی، ولی اون نیست که پرواز بکنه، شاید شعبده باز باشه و به شما چیزهای عجیب و غریبی هم نشون بده، یه چیزی را بکشه بعد زنده هم بکنه. بعضی هستن بچه ها را میکشند بعداً زندهشون میکنند. این دلیل ولایت نیست، این شعبده بازی هست، این فن و فوت هایی است که مردم تو این دنیا بلد هستند. دلیل ولایت کرامت هم نیست، دلیل ولایت پایبندی هست، مطابق این آیه بودن است. کی هست این اولیاء الله که لا خوف علیهم ولا هم یحزنون؟ صفت اول الذین آمنوا، اونایی که ایمان دارند. ایمان یعنی عقیده درست، در عقیدهشون شرک نیست، آمیخته شرک نیست، ایمان داره. هر وقتی میبینی که در زندگی خودش از غیر خدا استمداد میکنه، او ایمان نداره. دوم وکانوا یتقون، ایمان دارد و تقوا دارد، یعنی عمل صالح دارد. وکانوا یتقون، بر اساس این امام رازی نوشته که رحمت خدا بر او باد، نوشته ولی الله من یکون آتیا بالاعتقاد الصحیح. اولی شرط ولی الله چی هست؟ اونی که اعتقادش درست باشه. اگر در اعتقادش خرافات است، معمولا کسانی که ادعای ولایت میکنن علم ندارند، اگر در اعتقادشون خلافات است اونها ولی نیستند. من یکون آتیا بالاعتقاد الصحیح المبنی علی الدلیل، اعتقادی که بناش بر دلیل بر قرآن و سنت باشه، این یک. دوم و یکون آتیا بالاعمال الصالحه، ولی اون کسی هست که اعمال صالحه انجام میده علی وفق ما وردت به الشریعه، اعمالش مطابق شریعت هست. لذا این ولی نیست که به زنها میگه دستم را ببوسید، با زنها دست میده. این عرض کنم که غلابی هست، این تقلبی هست، این ولی نما هست. ولی اونه که پایبند شریعت باشه. ولی اون نیست که در کنار مسجد به نماز جماعت شرکت نمیکنه، میگه ما به خدا رسیدیم، فقط تسبیح به دستشه. این پایبند شریعت نیست. رسول الله صلی الله علیه وسلم با اون جایگاهش حتی آخرین لحظات 2 نفر او را گرفتن به مسجد بردن، کشان رفت. اینا ولی نیستند. ولی اینه که امام رازی میگه، اینه که قرآن میگه، تقوا داره، خدا ترسی داره. الذين آمنوا وكانوا يتقون. خداوند می فرماید لهم البشرى في الحیاة الدنیا و فی الاخره، برای این اولیاء الله مژده هست در زندگی دنیا. در زندگی دنیا مگه برای اون وحی میاد؟ نخیر. علما اکثر نوشته یعنی الرؤیا الصالحه، در بخاری هم هست تفسیرش، الرؤیا الصالحه، خداوند در همین دنیا در خواب به او چیزهای خوبی نشون میده. گاهی اگر شما خواب میبینید پیغمبر را ملاقات کردید، این یک مژده‌ای هست، کاری هر کسی نیست. کسی میگه من خواب دیدم رسول الله را دیدم، کسی میگه من خواب دیدم خداوند در محضر خدا بودم، کسی میگه من خواب دیدم در بهشت. اینا تمام رؤیای صالحه هستند اگر واقعا کسی خواب دیده. اینها مژده‌هایی هستن خدا بهت میده. معنیش اینه که ای مومن، مسیری که داری میره درسته، برو ادامه بده. لهم البشرى فی الحیاة الدنیا و فی الاخره، هم در زندگی آخره برایشان مژده هست. لا تبدیل لکلمات الله، کلمات الهی یعنی وعده خدا قابل تغییر نیست. ذالک هو الفوز العظیم، این هست، فقط این رستگاری بسیار بزرگ. در آیات گذشته که عمده این آیات دلیل عقلی بود، گفتیم مثلا در سوره مبارکه یونس بیشتر دلایل عقلی ذکر می شود. 2 تا دلیل عقلی خواندیم، گرچه 6مین و 7مین دلیل بودند، اما یکی الا ان لله ما فی السماوات والارض که اثبات میکرد تصرفات و اختیارات مال پروردگار هستند. و دوم
وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل الا كنا عليكم شهودا. این اثبات میکرد که علم خدا هم محیط به کل شیء هست، علم پروردگار کلی هست، بر همه چیز هست، بر مشاهد و غائب هست. و حالا بعد از این دوتا دلیل میخوانیم که ولا يحزنك قولهم، اونها همواره سخنانی یا وگویی هایی که مبنی بر توهین بود، تهدید بود، همیشه داشتند و به جای اینکه از این دلائل استفاده بکنند، از این دلائل متأثر بشند، برعکس اونها تمسخر می کردند، توهین می کردند، تهدید می کردند. الله عزوجل در این آیه به پیامبرش تسلی میده که اونها هر چی میگوین شما را ناراحت نکند. ولا يحزنك قولهم، سخنان اونها، گفته اونها شما را حزین نکند. اینها هر چی میگن بالاخره مغلوب و شکست خورده میدانند. چرا؟ ان العزة لله جمیعا. عزه اینجا به معنی غلبه هست، غلبه برای الله است همگی. یعنی الله عزوجل از هر جهت بر اینها غلبه دارد، چون که خلقا ملکا عبیدا برای خدا غلبه هست. یعنی اونها الله اینا را خلق کرده، اینا مال خدا هستند، ملک خدا هستند، بندگان خدا هستند، کاری نمیتوانند به پیش ببرند. هو السمیع العلیم، الله عزوجل ذاتی هست، هر سخنش را، سخن آنها را میشنود و از تمام احوال اونها خبر دارد. بعد از این مجدد الله تعالی دلیل ذکر میفرماید که خداوند غلبه دارد، چون که الا ان لله من فی السماوات و من فی الارض. با خبر آگاه باشید که همان برای الله است. من فی السماوات و من فی، تمام موجودات، مخلوقات، اعم از فرشتگان، جنات، انسانها، تمام آنهایی که در آسمان ها هستند و در زمین هستند. و ما یتبع الذین یدعون من دون الله شرکا. اما اینهایی که غیر از خدا دیگرانی را به عنوان شریک، به عنوان معبود، به عنوان خدای خود انتخاب کردند، بر اساس چه دلیل است؟ بر اساس خیالات فاسده است، تخیلات بی اصل و اساس هست. و ما یتبع الذین یدعون من دون الله، یعنی دنبال نمی کند، تابع نیست کسانی که میخوانند بغیر از الله بقیه را به عنوان شریک. این یتبعون الا الظن، در واقع اینها دنبال نمی کنند مگر گمان و تخیلات بی اصل و اساس را. و انهم الا یخرسون، و نیستند آنان آنچه که میگویند از روی تخمین، از روی ظن و بر اساس واقعیت نیست. میگویند بگویند، فرصتشون بده، مهلتشون بده، بالاخره غلبه و عزت از آن الله عزوجل هست. هو الذی جعل لكم الليل، باز هم دلائل عقلی هست. همیش این سوره، در این سوره بیشتر دلائل هست. الله آن ذاتی است، آخر شما به قدرت و تصرف خدا بیندیشید. الله آن ذاتی هست که جعل لكم الليل لتسكنوا فیه، قرار داد برای شما شب را تا اینکه شما در شب سکون و آرامش حاصل کنید. شب باعث سکون هست. قبلا این بحث ها آمده که الله تعالی برای اینکه انسان استراحت کند از خستگی و کوفتگی که در روز برایش پیش می آید، شب را الله تعالی قرار داد که باعث سکن است. و النهار مبصرا،
اما روز را الله تعالی باعث دید انسان، باعث روشنی که انسان بتواند برای خودش کسب کند، درآمدی داشته باشد، الله تعالی درست کرده و این یک نظامی هست، نظامی به نفع انسان هست. لکم یعنی برای نفع شما، لام انتفاع، برای فایده شما. ان فی ذلک لآیات لقوم یسمعون، همانا در همه این دلائل یک دلیل نه بلکه دلائلی هست، آیاتی هست، اما از این آیات بهره میگیرد، استفاده میکند چه قومی، چه گروهی؟ لقوم یسمعون، برای قومی که گوش میکنند این مضامین را، این مطالب را توجه میکنند، استماع میکنند و به این مطالب گوش میکنند. حالا ببین تا اینجا دلائل بود، تقریبا 9 تا دلائل از اول سوره تا اینجا که همه این دلائل بیانگر تصرفات الهی هستند و بیانگر علم خدا هستند. می طلبد که در مقابل این دلائل تسلیم بشند، اما خدای تعالی بعد از این اونها را سرزنش می‌فرماید، مورد عتاب و توبیخ قرار میده که این انسانها چقدر انسانهای معاندی هستند، عنادی هستند، با وجود این همه دلائل باز هم برای خدا فرزند اثبات میکنند، فرزند نسبت میدهند. الله تعالی میفرماید که اونهایی که اونها را به خدا نسبت میدن، نسبت فرزند، اولا خداوند عزوجل پاک است از داشتن فرزند، چون که فرزند دلیل احتیاج است، اولاد داشتن دلیل نیاز هست و خدا بی نیاز هست. قالوا اتخذ الله ولدا، آنها میگویند الله فرزند انتخاب کرده. سبحانه، سبحانه اون عنوان اول است. الله پاک است، او پاک است از این که فرزند داشته باشه. فرزند داشتن برای شما مخلوق محتاج افتخار است. هر کسی افتخار میکنه من فرزندی دارم، من 4 تا فرزند دارم، 10 تا فرزند دارم، اما خدا پاک است. چرا؟ چون هو الغنی، او بی نیاز است. فرزند را کسی داشته باشه که نیازمند باشه، نیازمند محبت فرزند، نیازمند همکاری فرزند، نیازمند عصای پیری فرزند، همه اینها دلیل احتیاج و دلیل نیاز هستند. خدا پاک است. له ما فی السماوات و ما فی الارض. حالا الله تعالی میفرماید اینهایی که به خدا نسبت میدن به عنوان فرزند، نسبت اینها با خدا نسبت فرزندی نیست. نسبت چی است؟ مالک و مملوک است. مثلا عیسی فرزند خدا نیست، مملوک خدا است. عزیر فرزند نیست، مملوک است. چطور مخلوق خدا را، مملوک خدا را که مال خدا هستند، اینا را به عنوان فرزند نسبت میده؟ له ما فی السماوات، فقط و فقط برای الله است تمام آنچه که در آسمان ها و زمین از تصرفات اونها در تصرف الله، در ملک الله، در اختیار خدا، همه مال خدا هستند. ان عندكم من سلطان بهذا. اینجا خدای تعالی نکته بسیار مهم برای مشرکان بیان می‌فرماید که ای کسانی که چنین شرک و چنین کفرگویی میکنید، ان عندكم، ان نافیه هست، نیست پیش شما من سلطان بهذا، هیچ دلیلی برای این، یعنی هیچ دلیلی برای این که اینا فرزند خدا هستند، فلان فرزند خداست ندارید. شما فقط از روی جهل، از روی نادانی بلا دلیل این ادعا را میکنید. اتقولون علی الله ما لا تعلمون، آیا بر خدا میگوید چیزی که نمیدانید؟ چون از روی جهل است، از روی لا تعلمون است، نادانی هست. لذا
الله تعالی می فرماید این نوع افراد مفتری علی الله، دروغگو بر خدا، اینا هیچ وقت رستگار نمی شوند. اگر چند صباحی در دنیا بهره ببرند، در دنیا زندگی می کنند، از زرق و برق دنیا استفاده می کنند، بالاخره عاقبت و نتیجه اینها چی؟ عذاب است، گرفتاری در محضر الله. چون این کلمه معمولی نیست. ولقد قالوا کلمه الکفر، کلمه کفر، کلمه شرک، نسبت دادن ناروا به خداست. لذا الله می فرماید قل ان الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون، بگو همانا آنهایی که افترا میگویم بر الله، دروغ میگویم بر الله، لا یفلحون، آنها رستگار نمیشوند، کامیاب نمیشوند. چطور رستگار نیستند؟ در دنیا همه چیز به دست اونهاست، به دست همین مسیحیت است. امروز حرف اول را او میزنه. الله میفرماید متاع فی الدنیا، یعنی بهره‌گیری چند روزه در دنیاست. متاع تنوین تحقیر است، یعنی چند سبای محقر در دنیا اونها هستند، بهره میگیرند از رزق خدا، از نعمت خدا، از امکانات که خدا به اونها داده. اما نتیجه ثم الینا مرجعهم، سپس به سوی ماست بازگشتشان، یعنی بعد از موت. ثم نذیقهم العذاب الشدید بما كانوا یکفرون، سپس ما میچشانیم اونها را عذاب شدید. چرا؟ با سببی است، بما كانوا یکفرون، به سبب کفرشان، به سبب این کفرگویی، این که به خدا نسبت های فرزند و دختر و نائب و اینا تمام کفر هستند. اینها خدای عزوجل را علیاذ بالله محتاج میدانند، نیازمند میدانند که اینها را نسبت میدن، این کفره. لذا باید پاسخ این کفرگوییشون را بدهند. واتل علیهم نبأ نوح اذ قال لقومه یا قوم ان كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله. حال ببین در آیات گذشته هم ما تخویف اخروی خواندیم، همین که ثم الینا مرجعهم ثم نذیقهم العذاب الشدید، و هم تخویف دنیوی خواندیم ان العزة لله جمیعا. هرچی که این یاوه‌گویان یاوه‌گویی میکنن، بالاخره غلبه، عزت و فتح و ظفر مال الله است. خداوند اینها را نابود میکنه، دشمنان خودش را، اینهایی که بر علیه توحید قیام کردند و شرک را تبلیغ میکنند، ترویج میدهند، اینا را خدا در همین دنیا مؤاخذه میکنه. نمونه از اون تخویف دنیوی اینجا ذکر میشه. واتلو علیهم نبأ نوح، این چه هست؟ نمونه از تخویف دنیوی هست. یعنی کسانی که در مقابل انبیا ایستادند، مبارزه کردند با توحید، برای شرک تبلیغ کردند، حامی و طرفدار شرک و کفر بودند، ببینید نتیجه شون را. بس نتیجه اینها هم همون خواهد بود. این نمونه اول هست. ولا يحزنك قولهم ان العزة لله جميعا، متعلق به اون هست. وقتی که غلبه برای الله باشد، ببین چطور غلبه برای خدا شد. اون قوم قدرتمند که نزدیک به 1000 سال نوح تبلیغ کرد، ولی آخر خدای تعالی چطور غرقشان کرد. واتلو علیهم نبأ نوح، بخوان بر آنها، تلاوت کن خبر نوح را، نوح پیامبر را. اذ قال لقومه یا قوم، زمانی که برای قومش گفت ای قوم من، ان کان کبر علیکم مقامی و تذکیری، اگر سنگین است بر شما مقام من، یعنی این جایگاه من، این جایگاهی که من دارم،
اگر بر شما سنگین است، منظور از جایگاه چیه؟ و تذکیری واو تفسیریه هست، یعنی این پند دهی من، این که شما را پند میدم، این که شما را تبلیغ میکنم، وعظ و ارشاد میکنم، اگر تذکیر من به آیات الله نسبت به آیات خدا بر شما سنگین است، بر اونها وقتی که سنگین باشه قطعا اونها بر علیه نو اقدام خواهند کرد. نو علیه السلام میگه اگر برای شما این سنگین است و میخواید بر من اقدام کنید، من فقط بر خدا توکل میکنم. فعل الله توکلت، بس فقط بر الله توکل کردم. توکل و اعتماد من بر الله. شما هر چی که تدبیر دارید، هر چی که نقشه دارید، نه تنها شما و خدایانتون، همه را بکشید بر من، برنامه ریزی کنید. فعلى الله توکلت فاجمعوا امركم و شرکاءکم. امر بمعنی تدبیر هست، توطئه هست. شما تدابیر خودتون را، یعنی برنامه ریزی، نقشه ها برای از بین بردن من همه را جمع کنید، شما و معبودان شما. یعنی شما نه تنها این که تنهایی، اون معبودانی که شما معتقدید اونها کسی هستند، اونها قدرتی دارند، اونها هم با شما دست به یکی باشند و شرکای شما. ثم لا یکن امرکم علیکم غمه، سپس امر شما بر شما پوشیده نباشد، یعنی هیچ کاری را پنهان نکنید، علنی بکنید. و ثم اقضوا الی ولا تنظرون، سپس به سوی من شما فیصله کنید، هر فیصله که بر علیه من میکنید و مرا مهلت ندهید، مرا مهلت ندهید. اگر میتوانی کاری بکنید. منظور اینه که خدایان شما هیچ قدرتی ندارند، هیچ توانی ندارند. چی میتوانند بکنند؟ میگفتند ان نقول الا اعتراك بعض آلهتنا بسوء، تو را دیوانه کرده خدایان ما، تو را ضربه سوء زده، بد جوری زده که اینطور داری میگی. اگر خدایان شما کاری هستند، پس شما با اونها دست به یکی کنید، اونها تنها نباشد، شما هم باشید، هر فیصله میخواید بکنید. ببینید قوم در اکثریت هست، پیغمبر که کسی در کنارش نیست، در مقابل اون قوم کثیر این گونه میگوید، معلومه که توکلش و اعتمادش به ذات پروردگار خیلی بالاست، به اصطلاح مردم پشتش گرم است. میگه ثم اقضوا الی ولا تنظرون فان تولیتم فما سألتكم من اجر. اگر شما در مقابل تبلیغ من پشت دادید، اعراض کردید، سخن من را، دعوت توحید من را نپذیرفتید، خب آخر من از شما اجری که نخواستم، شما از چی میترسید؟ فما سألتكم من اجر، من از شما اجر نطلبیدم. ان اجری الا علی الله، اجر من نیست مگر بر الله است. و امرت ان اکون من المسلمین، من پیامبر دستور دارم از جانب الله، امر شدم اینکه من در مقابل دستورات خدا تسلیم بشم، من از مسلمین باشم، هم اعتقادا هم عملا. لذا من این مسیر را دارم، مسیر اسلام، مسیر تسلیم در مقابل خدا. شما چیکار میکنید؟ الله عزوجل نتیجه را بیان میفرماید. نتیجه این شد که اونها از این تبلیغ بلیغ حضرت نوح متاثر نشدند. متاثر که نشدند، بالاخره تکذیبش کردند. آخر نتیجه این تبلیغ و معیت جمع قلیل با او و تکذیب اکثریت این شد که این اکثریت را الله می فرماید ما غرق کردیم، اون اقلیت را نجات دادیم. فکذبوه فنجیناه،
پس او را تکذیب کردند. ما او را نجات دادیم و من معه فی الفلک، آنهایی که با او بودند در کشتی با سیدنا نوح علیه السلام بودند، همه را نجات دادیم. و جعلناهم خلائف، آنها را جانشینان در زمین قرار دادیم، یعنی جانشین تمام انسان ها همین نجات یافتگان شدند. و اغرقنا الذین کذبوا بآیاتنا، ما غرق کردیم، نابود کردیم آنهایی را که تکذیب کردند آیات ما را. فانظر کیف کان عاقبت المنذرین، ببین انجام و عاقبت کسانی که بیم داده شدند، ترساننده شدند چی شد؟ اونایی که انذار شدند از عذاب خدا ترسانده شدند و نترسیدند، پروا نکردند، کفر را ادامه دادند. انجامشون چی شد؟ عاقبتشون چی شد؟ الله تعالی می فرماید اینا تمام نمونه های تخویف هستند. بعد از این پیامبر سیدنا نوح علیه السلام رسول دیگه زیاد آمدن، پیامبران دیگه، فرستادگان دیگه به سوی اقوامشان، اما قوم ایمان نیاورد، قوم تسلیم بحث توحید و یکتاپرستی نشد، چون که قوم جدال بالباطل میکرد، خدا هم بر دلشون مهر میزد. بالاخره این سنت الهی بوده، حالا اگر چیزی هست همون سنت الهی است. ثم بعثنا من بعدهم رسلا الى قومهم فجاءوهم بالبينات، سپس ما فرستادیم بعد از اون پیامبران زیادی آمدن بعد از نوح به سوی قومشان. فجاءوهم بالبينات، همراه با دلائل آمدند، همراه با براهین آمدند، اما اقوام چیکار کردند؟ فما كانوا ليؤمنوا، اونها ایمان نیاوردند. بما كذبوا به من قبل، چرا ایمان نیاوردند؟ به سبب اینکه تکذیب کردند آن پیامبران را قبل از این. اینجا یک نکته ای هست توجه بفرمایید، علت محرومیت اونها از ایمان، چرا محروم شدند، چرا ایمان نیاوردند؟ خداوند اشاره میفرماید بما کذبوا به من قبل، یعنی همون ابتدا یه چیزی گفتن، تکذیب کردند، بعدن وقتی که حق برای اونها روشن هم شد، به دلیل همون تکذیب خودشان یه چیزی دیگه از دهن در رفته بود. گرچه بعدن حق را فهمیدن، دلائل پیششون آمد، ولی تکبر نگذاشت اینها را برگردند. این نوع تکبر خیلی بد هست و اگر شما نگاه کنید تمام دلیل اختلافات در هر جامعه همین هست. این چیه؟ یک کسی مثلا بدون تحقیق حرفی میزنه، بعدن وقتی که دلائل پیشش میاد متوجه میشه که من اشتباه گفتم، از قولش بر نمیگرده، از سخنش بر نمیگرده. این همون تعصب، همون تکبر است. در حالی که کسانی که از خدا میترسند وقتی که میدانند که حرفشون اشتباه بوده از حرفشون رجوع میکنند. انسان اگر از حرفش که اشتباه گفته، مسئله را اشتباه فهمیده، مطلبی را اشتباه عنوان کرده، برگردد، تحقیر نمیشه، شخصیتش شکسته نمیشه. این برای او عزت است. شما ببینید در مسائل فقهی در کتاب ها چقدر اقوال هستند که ائمه از اقوال خودشون رجوع کردند. امام ابو حنیفه، امام شافعی ابتدا یک سخنی گفتند. چرا در بعضی از مسائل از این ائمه از فقها دو قول داریم؟ یک قول اولی هست، یک قول بعدی هست. چون اگر ابتدا اونها یک اجتهادی کردند، بعدن وقتی که حتی شاگردان اونها
دلیل آوردند. امام ابو حنیفه به سوی شاگردان خودش رجوع کرده، به قول شاگردان خودش که نظر من درست نیست، نظر شما درسته. پس این علما که رجوع در اقوال اونها میبینید، دو تا نقل قول از اونها میبینید، دلیلش چیه؟ دلیلش هم انابت است، دلیلش همین حق طلبی هست، اونها دنبال حق هستند. اگر انسان گاهی یک مسیر را اشتباه میبره و اینقدر جرأت و شهامت داشته باشه که بعدا متوجه شد که این راهی که من دارم میرم اشتباه است، راه اون رفیق من درسته، نظر او درسته، انسان رجوع کند، برگردد و به نظر او اعلام کند شما درست گفتید، هیچ اختلافی پیش نمیاد. این چند دستگی ها اصلا درست نمیشه، ایجاد نمیشه. لذا دو دستگی و چند دستگی از این میشه که کسی یک حرفی از دهنش پرید، بر همون حرف خودش چیکار بکنه؟ اصرار بکنه، استقامت بکنه، نه حرف همینه، بعدا متوجه هم بشه که من غلط دارم میگم. خب اینقدر زرنگ هست که برای خودش یک سری دلایل جمع جور کنه. خداوند عزوجل به انسان قدرت استدلال زیاد داده. درباره امام ابو حنیفه رحمه الله معروف است قدرت استدلالش به اندازه بود که اگر میگفت این دیوار از طلا هست، بعدا بالاخره می آورد استدلالی و همین حرف خودش را ثابت میکرد. خیلی مردم هستن هر حرف غلطی میگن، هم قدرت استدلال دارن، چیکار میکنن؟ ثابتش میکنن. خیلی ها هستند که همون حرف باطل خودشون را با استدلالی که عنوان میکنند سعی میکنند اثبات کنند، در حالی که خودشون میدونند که غلط میگند، اشتباه میدونند. پس یکی از دلایلی که هنوز اختلافات در میان مسلمان ها هست و یک کسی اشتباهی کرد، حالا یا اشتباهش را فهمید بر نگشت یا نفهمید، بعدم پیروانش میفهمند، ولی اصرار بر همون نظر غلط، ادامه دادن همون نظر اشتباه، این چیزی هست که امت را تکه تکه می کند، نمی گذارد هیچ وقت با هم جمع بشن. چرا؟ چون هیچ کس آماده نیست از نظر خودش عقب نشینی بکنه. اینجا هم در قرآن این نکته را شما توجه بفرمایید، دقت بفرمایید. چرا قوم نوح ایمان نیاورد؟ سیدنا نوح علیه السلام استدلالات قوی، استدلالات منطقی آورد، دلایلی ذکر کرد که واقعا هر کس میفهمید درست میگه این مرد، ولی اونها گرفتار چی شدن؟ تکبر، گرفتار تعصب، یعنی نخواستن از حرفشون برگردند. این نکته ای هست که قرآن اینجا میگه باید برای ما این نکته هم چی باشد؟ درسی باشد که ما در گمراهی زمان واقع میشیم که بر حرف خودمون ولو این که غلط باشد اصرار کنیم. این شهامت را باید هر کسی داشته باشه که از نظر اشتباهش برگردد اگر نظرش اشتباه است. لذا الله می فرماید فما کانوا لیؤمنوا، ایمان نیاوردند، ایمان نصیبشون نشد. چرا؟ بما کذبوا به من قبل، چون که قبل از این دیگه او را تکذیب کرده بودن. حالا که فهمیدند نفس به اونها اجازه نداد، تکبر اجازه نمیداد که یه بار من گفتم نه، حالا چطور بگم بله. لذا تا آخر بر همون ضد میکردن. ضد اینها از این جهت بود. الله تعالی میفرماید کذالک نطبع علی قلوب المعتدین. کاف کاف تعلیلیه هست. به همین دلیل ما مهر میزنیم، مهر محرومیت، حرمان بر دل متجاوزان. خب پس بعد از سیدنا نوح علیه السلام انبیاء زیادی آمدند، ابراهیم، اسحاق، اسماعیل، یعقوب، یوسف و پیامبران دیگری که در همین اثنا بودند، شعیب، لوط.
اما هود، صالح، همه اینها. اما بعدا الله تعالی دو تا پیامبر دیگر را که اینها هم برجسته هستند ذکر می فرماید. این نمونه دیگری از تخویف دنیوی هست. قوم نوح قبول نکرد، غرق شد. اینجا این دو تا پیامبر دیگه موسی و هارون هستند. فرعون که در مقابل اینها بود هم قبول نکرد، غرق شد. خلاصش اینه، یعنی اینها نمونه های تخویف دنیوی هستند. هر کسی که در مقابل حق و اهل حق بایستد نابودی هست برش، هلاکت است. ثم بعثنا من بعدهم موسی و هارون، سپس ما فرستادیم بعد از اونها موسی و هارون را الى فرعون و ملئه، بسوی فرعون و ملأ و درباریان فرعون. اما موسی و هارون با دلائل آمدن به آیاتنا، با دلائل ما، دلائل توحیدی، دلائل دال بر یگانگی خدا. اما اینها هم یه حرفی که گفتن برامون استکبار است و نشان دادن. استدلالات موسی، معجزات موسی بعداً همه چیز را ثابت کرد. اما فاستکبروا این حالت اول هست، تکبر، غرور از خود نشان دادن. چرا تکبر کردند؟ همیشه یک گناه از گناه دیگه پیدا میشه. چون وکانو قوم مجرمین، اینا قوم مجرمی بودند. یعنی کار اینها جرم و جنایت بود، ظلم و تعدی بود. این جرم و جنایت، ظلم و تعدی انسان را از خیر محروم می کند. خیر بزرگ مثل ایمان، هیچ نعمتی بزرگتر از ایمان در دنیا نیست. چون ایمان سبب نجات همیشگی انسان و عزت همیشگی انسان میشه. پس از این ایمان چی چیزی اونها را محروم کرد؟ بالاخره گناهان روزمره، ظلم و ستمهای همیشگی. پس باید انسانها، مسلمانها مواظب باشند که مرتکب اشتباهات کوچک نشوند، بالخصوص اشتباهات کوچکی که مستمر باشد، همیشه باشد. این منجر میشه به محرومیت های بسیار بزرگ. همان گونه که فرعونی ها از ایمان محروم شدند. چرا؟ چون که اینها علی ای حال همیشه گناه میکردند، همیشه ظلم میکردند. و کانوا قوما مجرمین. فلما جاءهم الحق، اون استکبار حالت اول هست. این که به موسی ساحر و جادوگر و اینا گفته، این حالت بعدی هست در مراحل بعد، وقتی که موسی معجزات آورد. خب نتونستم معجزه را توجیه دیگه بکنن. خب اگر پیامبر نیست چرا عصایش تبدیل به اژدها میشه؟ چرا دستش بیضا و درخشنده میشه که از زمین تا آسمان تمام جا نور ایجاد میشه؟ دلیلش چیه؟ میگفتن دلیلش جادو هست. این حالت دوم. فلما جاءهم الحق من عندنا، زمانی که پیش آنها حق آمد، از جانب ما آمد، از پیش ما آمد. قالوا ان هذا لسحر مبین، گفتن این جادوی آشکار هست. چون مطالب و داستانها دلائل نقلی اکثر خونده شده، به همون ترجمه همراه با مفهوم اکتفا بشه. قال موسی اتقولون للحق لما جاءكم، موسی گفت آیا به حق که زمانی پیش شما آمده، حق یعنی توحید و دلیل توحید که معجزه باشه، به این آیا شما میگویید السحر هذا، آیا این جادو هست؟ در حالی که ولا یفلح الساحرون، ساحران رستگار نمیشوند. یعنی در مسیر غلطی که دارن، اگر ادعای دروغینی بکنن، غیر از اون ادعای پول در آوردن، غیر از ادعای شعبده بازی، اگر ادعای نبوت بکنن هرگز کامیاب نمیشوند. اما عناد قوم را ببین. قوم این استکبار است، نتیجه استکبار است. میدونستم موسی خیرخواه است، ولی
وانمود میکردن تو آمدی پادشاهی را از ما بگیری، ملک را از ما بگیری. در واقع اینا تمام برنامه های خود فرعون بود و تاکتیک خود او بود. قالوا اجئتنا لتلفتنا، آیا پیش ما آمدی تا برگردانی ما را، عما وجدنا علیه آباءنا، از آنچه که دیدیم بر آن پدران من را، علیه من الدین، اون دینی که پدران من را بر اون دین دیدیم. و تکون لکم الکبریاء فی الارض، و بزرگی برای شما دو تا باشد در زمین، یعنی در مصر میخواهید که در رأس حکومت باشید. و ما نحن لکما بمؤمنین، ما به شما دو تا ایمان نمی آوریم، ما قبول نمی کنیم. و قال فرعون ائتونی بكل ساحر علیم، اما تدبیر فرعونی، تدبیر و توطئه فرعونی میخواست جادوگران را بیاورد و موسی را به وسیله جادوگران شکست بده. وقال فرعون ائتونی بكل ساحر علیم، فرعون گفت برای من بیاورید هر جادوگر ماهر، علیم یعنی ماهر، کسی که بلد باشد. فلما جاء السحرة، حالا کیفیت مبارزه، فلما جاء السحرة، زمانی که جادوگران آمدن، قال لهم موسى القوا ما انتم ملقون، ابتدا اونها گفتن که موسی چه کار بکنیم، موسی به اونها گفت قال لهم موسى القوا ما انتم ملقون، موسی به اونها گفت بیندازید اون چه که می اندازید، هر جادوی در اجرا کنید، نشون بدید. فلما القوا، زمانی که عصاهای خودشان را، ریسمانهای خودشان را در میدان انداختند که بظاهر همه شکل مار بودند، قال موسی ما جئتم به السحر، موسی گفت آنچه که شما آوردید، شما اجرا کردید، شما نشان دادید، این همه سحر است، این همه جادو است، اما مال من جادو نیست. ان الله سیبطله، همانا الله عن قریب همه اینها را باطل میکنه. چرا؟ انه لا یصلح عمل المفسدین، همانا الله اصلاح نمی فرماید عمل مفسدین را. این فسادی هست که شما با معجزه، با نبوت مبارزه میکنید. جادو که جادو باشد، اما وقتی که در مقابل حق قرار بگیرد، اون را رب من باطل میکنه، جادو را رب من باطل میکنه. قال موسی ما جئتم به السحر ان الله سیبطله. این آیه را همیشه برای جایی که احساس میکنید سحر و جادو هست ورد کنید، بخوانید، دم کنید، خیلی تأثیر گذاره. قال موسی ما جئتم به السحر ان الله سیبطله ان الله لا یصلح عمل المفسدین. اگر جادویی باشد باطل میشه. آیه قرآن است، کلام رب العالمین است، معمولی نیست، کلام من و شما که نیست. این را وقتی که بر جادو شما بخوانی، یقین کن امروز فردا تا بالاخره چند روزی جادو را الله باطل میکنه. ان الله لا یصلح عمل المفسدین و یحق الله الحق بکلماته ولو کره المجرمون. حق را خداوند ثابت میکنه، حق یعنی معجزه را غالب میکنه، ثابت میکنه. به کلماتی یعنی با وعدهش، خدا وعده کرده که حق پیروزه، حق غالبه. گرچه مجرمان امثال فرعون و فرعونیان نپسندند، خدا برای پسند اونها توجهی نداره، بالاخره حق غالب میشه و باطل مغلوب و شکست خورده. جادوگران شکست خوردند. در آیت دیگه خواندید که ایمان آوردند، به سجده افتادند. شکستی بزرگتر، ذلتی بزرگتر برای فرعون نبود دیگه. اونهایی که فرعون برای مبارزه آورده بود، همونها سر به سجده افتاد، همونها تسلیم شدن، گفتن ما اشتباه. لذا بعدا آیا به موسی ایمان آوردن؟ قرآن میگه برای موسی تعداد اندکی ایمان آوردن، همه بنی اسرائیل ایمان نیاوردند، تعداد کمی ایمان آوردند.
چرا از فرعون میترسیدند؟ اما در این که چون بنی اسرائیلی بودن با موسی همراهی میکردند، موسی وقتی که رفت اونا هم رفتند، ایمان که نمی آوردن. چرا ایمان نمی آوردن؟ با موسی مشکل نداشتند، از فرعون میترسیدند. اما بعد از اینکه فرعون را خدا غرق کرد دیگه ایمان آوردند. فما آمن لموسی الا ذریة من قومه، ایمان نیاورد به موسی مگر ذریه از قومش، یعنی از قومش چند تا نسل و فرزندانشان که به صورت محدود بوده، همه نبودن، اینها ایمان آوردن. اما علی خوف من فرعون و ملئهم ان یفتنهم، بر خوف و خطر از فرعون و درباریان فرعون. از چیش میترسیدن؟ ان یفتنهم، اینکه اونها را عذاب ندهند، شکنجه ندهند. از شکنجه اونها میترسیدن، لذا مخفیانه ایمان آوردند. مگه فرعون چیش بود؟ و این فرعون العالم فی الارض، فرعون خیلی متکبر بود در زمین، سرکش بود. و انه لمن المسرفین، از متجاوزین بود، خیلی تجاوز میکرد، خیلی تند میرفت، خیلی زیاده روی میکرد، بیرحم بود. اما موسی علیه السلام، پیغمبران به قوم اطمینان میدهند، به قوم را تلقین به توکل میکنند، تلقین به صبر میکنند. از طرفی ظلم فرعون بود، ستم فرعون بود، شکنجه فرعون، از طرفی اصلاح موسی، برنامه اصلاحی و برنامه تزکیه و تربیت موسی. لذا الله می فرماید وقال موسی یا قوم، تلقین به توکل داد. وقال موسی یا قوم، موسی گفت ای قوم من، ان کنتم آمنتم بالله، اگر شما ایمان دارید به خدا، فعلیه توکلوا، پس فقط بر او توکل کنید. ان کنتم مسلمین، اگر شما تسلیم هستید در مقابل الله، توکل کن، نترس از دبدبه فرعون، از این جایگاه و قدرتی که فرعون داره نترسید. باید یک مؤمن کامل از دشمن، ولو اینکه دشمن قوی باشد، قدرت بالایی داشته باشه، نترسد، گرچه کارش را با تدبیر و با حکمت عملی پیش ببرد، ولی نترسد، در دل قدرت خدا را تصور بکند که قدرت این دشمن در مقابل قدرت خدا هیچی نیست. ببینید قدرت فرعون در مقابل قدرت الله هیچی نبود. بس موسی گفت فعلیه توکلوا، اون تعداد اندک هم توکل کردن. فقالوا علی الله توکلنا، آنها گفتند فقط و فقط بر الله توکل کردیم. نتیجه این توکل مناجات شد. همیشه وقتی که توکل بر خدا داشته باشیم، از دشمن نترسیم، بعدا دعا بکنیم، مناجات از خدا کمک بطلبیم. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمین، بار الها ما را فتنه و سبب امتحان قرار نده برای قوم ظالم که اونها ما را گرفتار شکنجه بکنند. و نجنا برحمتك من القوم الكافرین، برحمتت، با فضل و لطفت ما را نجات بده از قوم کافر. بالاخره قبولیت دعا زمان میبرد. این نکات را خوب دقت کنید. مسلمانان باید به نکات قرآنی توجه کنند. اگر ما به این نکات قرآنی توجه بکنیم، راهمون را حتما بالاخره خواهیم یافت. چون همه مسلمانان امروز در این دنیا مشکل دارند، همه گرفتاری دارند، همه تحت فشار هستند. الله عزوجل برای نجات چند چیز را اینجا ذکر کردن گویا. یک، توکل. فقالوا علی الله توکلنا، توکل باید به خدا باشد، انشاءالله نجات حتمیه، پیروزی حتمیه. دو، مناجات، با خدا راز و نیاز داشتن.
سه عرض کنم که نماز، عبادات، مناجات، عبادات، نماز با خدا باید که بالاخره رابطه عبدیت خیلی قوی باشد. امروز مسلمان ها اگر مظلوم هستن، بعضی ها میپرسن چرا نصرت خدا نمیاد؟ چه اندازه به اینها مسلمان پایبند؟ مسلمان نماز نمیخواند، مسلمان حجابش ضعیفه. بالاخره مسلمانان مظلوم هستند، نباید نام ببرید، ولی شما ببینید که از همین ملت فلسطین چند درصدش نماز میخواند؟ زنها با زنهای اسرائیلی از نظر حجاب چه فرقی دارند؟ خیلی کم. پس باید در این مسائل مسلمان خط خودش را ببرد، مسیر خودش را ببرد. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. بعد از توکل مناجات کردن و اوحینا، بعد از اون این آثار قبولیت دعا. خدا میخواد کمک بکنه، مقدمه میخواد کمک. مقدمهش اینه که مشغول عبادت بشید، مشغول رابطه با خدا. و اوحینا الی موسی و اخیه، ما به موسی و برادرش وحی کردیم ان تبوأ لقومکما بمصر بیوتا، این که آماده کنید برای قومتان در مصر خانه هایی، یعنی خانه هایی که زندگی میکنید، این خانه ها تو اینها آماده کنید. چی آماده کنید؟ نماز خانه. وجعلوا بیوتکم قبله، اون خانه های خودتان را قبله قرار بدهید، یعنی محل نماز. و اقیموا الصلاة، این علاج است. خدا وقتی که میخواد نصرت بکنه، ابتدا مقدمه نصرت را میفرماید. و اقیموا الصلاة، نماز برپا بدارید، نماز بخوانید، نصرت خدا میاد، پیروزی میاد. حالا ببینید مفسرین میگویند در دین موسی علیه السلام، نه در تنها در دین موسی، در ادیان گذشته بیشتر اینطور بوده که نماز در محل خاص نماز باید برگزار میشد. عبادت در محل عبادت، هر جا نمیتونید عبادت کنید. مثلا الان ببینید ما بعضی از عبادت ها داریم که جای مخصوص دارند. حالا حج شما میتونید تو زاهدان حج انجام بدید؟ نمیتونید. باید برای حج کجا برید؟ در محل حج برید. اون زمان نماز را باید در محل عبادت را در محل عبادت باید انجام میدادن، در مسجد. جاهایی که برای عبادت موسی و بنی اسرائیل درست کرده بودن، فرعون همه را خراب کرد، نگذاشت. وقتی که محل عبادت بسته شد، تعطیل شد، چیکار کردند؟ خداوند دستور داد استثناء خونه هایتون را در خونه ها نماز بخوانید، چون عذر داشتن. کسی که عذر داشته نباشه برای او جایز نیست. اما در دین ما نه، در شریعت نبی ما همه جا نماز خواندن چیه؟ جایزه. شما اگر توفیق داشته باشید در مسجد نماز بخوانید، یا اگر نتوانستید در صحرا بودید، در جنگل بودید، اونجا نماز بخوانید، در خانه تون بودید نماز، همه جا فرق نمیکنه، نماز قبول. الان اون که در مسجد فضیلتش بیشتره به جای خود، ولی نماز قبوله. رسول الله صلی الله علیه وسلم بعضی از ویژگی هایی که خداوند به ایشون دادند برشمردن. یکی از اونها این بود که جعلت لی الارض مسجدا، این مخصوص پیامبر است. برای من تمام زمین سجدگاه قرار داده شده، هر جا میتونم سجده بکنم، هر جا میتونم عبادت کنم.
این ویژگی این امت از خدا بهش داد. لذا توفیقی بشه بیایید مسجد محل خاص نماز بهتره، نشد همونجا در مغازه بخوانیم، در خانه بخوانیم، در اون سفر بخوانیم، تو بیابان، همه انشاءالله قبول است. اما اونها نه، اونها باید چیکار میکردن؟ باید در عبادت گاه میخواندن. پس خدا میفرماد واجعلوا بیوتکم قبله، خانه های خودتون را محل نماز قرار بدید، یعنی استثناء چون معذور هستید در خانه بخوانید، جایز برایش. اما بعضی از مفسرین همین گفتن که به این معنا نیست که هر کسی در هر خانه نماز بخواند، بلکه خداوند دستور میده که واجعلوا بیوتکم قبله، یعنی از خانه های خودتون محل نماز تعیین بکنید، نمازخانه تعیین بکنید، اونجا را به عنوان عبادت، یعنی اون نمازخانه میشه چی؟ نائب همین مسجد، جایگزین همین مسجد میشه، معبد میشه. پس مطلق خواندن در خانه نیست. واجعلوا بیوتکم قبله، این تفسیر دوم است از میکنم. واجعلوا بیوتکم قبله یعنی من بیوتکم، از خانه های خودتون بعضی را نمازخانه بکنید، اختصاص به جای عبادت بدید. معنی اینه از خانه هایتون بعضی را اختصاص بدید به جای عبادت. خب وقتی که محلی برای عبادت تعیین کردید، و اقیموا الصلاة، بس ببینید خداوند وقتی که میخواد دعا را قبول بکند، دعا را قبول بکند و دشمن را زبون بکند، خداوند خودش هم یک سری مقدمه های نشان بده. شما با من رابطه بگیرید، نماز بخوانید، مناجات کنید، دعا کنید، صبر کنید تا اینکه خدا اون روز را بیاره. روز چی را بیاره؟ روز از به خدمت شما نجات را بیاره. حالا این نجات طول کشید. میگویند در تفاسیر نوشته که از زمانی که موسی علیه السلام دعا و مناجات کرد و از فرعون و شر فرعون نجات خواست، تا زمانی که خدا پیروزی آورد و فرعون را غرق کرد 40 سال طول کشید. یعنی نتیجه این دعا بعد از چند سال؟ 40 سال. ما حالا برای ما خدای تعالی اینقدر دیر نمی کنه، ولی ما هم خیلی عجله داریم. خلق الانسان من عجل. شب دعا میکنیم، صبح منتظر اجابت دعا هستیم. نه، اگر دعا اجابت نشد معنیش این نیست که اجابت نمیشه. ادامه بدهیم، موجبات اجابت را فراهم بکنیم. موجبات اجابت اینها هستند: توکل، نماز، دعا و نیایش، استقامت در اینها، ادامه دادن. لذا الله می فرماید و بشر المؤمنین، این اعلام نجات است، اعلام نجات. و بشر المؤمنین، مؤمنین را مژده بده، خوشخبری بده که نجات می‌یابند. سالهای سال بردگی و بندگی فرعون را کشیدن، تحمل کردن، الان که بنده خدا شدند و بندگی خدا را پذیرفتن، خدا نجاتشون میده. پس مژده بده. حالا در پایان مناجات، پایان این ظلمی که فرعون میکرد، مناجات موسی را و مناجات هارون را ذکر میکنه. وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملئه، موسى گفت بار الها، همانا تو دادی به فرعون و درباریان فرعون زینتا، زیبایی، و اموالا فی الحیات الدنیا، و مال، یعنی تجملات و تشریفات و مال در زندگی دنیا. اما اینها از این نعمت تو بار الها در چه جهتی استفاده میکنن؟ در جهت منفی، در جهت خلاف راه تو. ربنا لیضلوا عن سبیلک، لام لام عاقبت است، یعنی اون چی که تو دادی خدایا
به وسیله این بندگان از راه تو گمراهی می آورند، بندگان را میخوان گمراه بکنند به وسیله همین مال و منال. لذا موسی علیه السلام این مقدمه هست. موسی علیه السلام دو تا دعا کرد. یکی این که خدایا مالهاشون را نابود کن، دوم دلهاشون همینطور که سنگ باشه تا عذاب بیاید، توفیق دیگه ایمان داشته نباشد. حالا سوال اینجاست که پیامبری که مثل موسی علیه السلام پیامبر هدایت است، برای هدایت آمده، برای ایمان آمده، ایشون چطور دعا میکنه که اولا مالشون نابود بشه، دوما توفیق ایمان هرگز داشته نباشد؟ ببینید موسی علیه السلام جریانش مثل سیدنا نوح است. الان درباره نوح در قرآن صراحتا داریم که خداوند بهش گفت که قوم تو دیگه ایمان نمی آورن، و اوحی الی نوح انه لن یؤمن من قومک. اما به موسی علیه السلام اگر صراحتا گفته نشده، کنایتا موسی علیه السلام متوجه بوده از وحی الهی، چون خداوند فرمود نمازهایتون را بخوانید، مناجات کنید، خداوند دشمن شما را نابود میکنه. موسی متوجه شد که اینها نابود میشوند، توفیق ایمان نمیشه که نابود میشوند. حالا موسی حق داره که این دعا را بکنه. چرا؟ چون موسی علیه السلام ابتداء دعوت داد، به سوی توحید فرا خواند، برای این اثبات دعوت خودش معجزه پیش کرد. معجزه یک مدرک قوی بود، اما معجزه سبب نشد اونها ایمان بیاورند. خب گفتم مبارزه میکنیم، بعدا مبارزه کردند. در این مبارزه این یک معجزه دیگه بود. در این مبارزه تمام شکست خوردند، و نه تنها شکست خوردند، همون مبارزه کنندگان همه تسلیم شدند و ایمان آوردند. خب برای ایمان آوردن همین قدر کافی نیست، همین مدرک بس نیست، همین مدرک بسه. پس وقتی که با وجود اینکه این معجزات و این شکست و این افتضاح را موسی میبینه، باز هم اونها به سرکشی ادامه میدن، به جای خود که سرکشی و تمرد را بیشتر میکنند، بیشتر اذیت میکنند، بیشتر تهدید میکنند، بیشتر مزاحمت میکنند. خب دیگه هیچ امیدی برای ایمانشان نیست. پس همین مال است که اینها را مغرور کرده. اول برای اینکه مالشون تباه بشه دعا میکنه ربنا اطمس ربنا لیضلوا عن سبیلک. این همه دارن تا میخوان از دین تو مردم را گمراه کنند، پس به جای اینکه هدایت بشن بقیه را هم میخوان گمراه کنند. لذا اولا خدایا این مالی که به اون مال افتخار داره، این مال را از بین ببر. ربنا اطمس علی اموالهم، طمس نابودی را میگویند. بار الها نابود کن مالهای اونها را. میگه این دعای موسی علیه السلام چنان قبول شد که از نظر مالی و از نظر اقتصادی و شکست شدند. حتی ابن عباس رضی الله تعالی عنهما میفرماید که بسیاری از جواهراتشون، طلاهای اونها تبدیل به سنگ شدند. طلا چی شد؟ سنگ شد. یعنی مالدار بیمار شد. این دعای اول است. واشدد علی قلوبهم، دلهای اونها را سنگ و سخت کن، نه تنها مالشون را سنگ کن، دلشون را هم سنگ کن که چی؟ فلا یؤمنو، ایمان نیاورند حتی که عذاب دردناک را ببینند. ای اجعلها قاسیه، خدای دل اونها را دلهای با قساوت بگردان، واتبع علیها، مهر جباریت بزن، حتی لا تنشرح للایمان، تاکه دیگه برای ایمان شرح صدر نشه. کما هو قضیه تو شانم، چنانچه قضیه اونها همین نه، خدا گفته بود دیگه اینها هلاک میشن.
پس اون چیزی که خدا گفته بود موسی علیه السلام میگه زودتر بشه با این تعبیر. خداوند میفرماید قال قد اجیبت دعوتکما، الله فرمود قال یعنی قال الله قد اجیبت دعوتکما، همان دعای شما اجابت شد ای موسی و هارون. خب دعا را موسی کرد ولی هارون که آمین میگفت معلوم میشه اینا هر دو دعا کردن. موسی دعا میکرد، هارون آمین میکرد. لذا وقتی که ما دعا میکنیم، یکی از ما دعا میکنه بقیه آمین میگوییم، این دعای همه حساب میشه. همین تمام گویا 100 نفر دارن دعا میکنند. ببینید اینجا خدای تعالی دعای موسی را دعای هر دو میگوید. قال قد اجیبت دعوتکما، الله فرمود دعای شما اجابت شد. فاستقیما یعنی استقامت کنید، در تبلیغ استقامت کنید. منظور اینه که ادامه بدهید، حق را به گوش اینها برسانید. یکی از مفسرین معاصر نوشته بود که امروزه فراعنه‌ای که بر مسلمانان ستم میکنن کم نیستن، زیادن. دشمنان اسلام، این پادشاهان، رؤسای جمهور، صاحبان قدرت، چرا اینها مثل فرعون مؤاخذه نمی شوند؟ ببینید برای عذاب اونها چه مسائل و چه مقدماتی هست. اول تبلیغه. اول چیه؟ تبلیغه. اینهایی که با احکام اسلام مخالفت دارند و بر علیه اسلام و بر علیه قرآن اقدام میکنند، اینها را کی تبلیغ کرده؟ اینا تبلیغ نشدند. ایشون میفرمایند اگر همینطور که این مسیر پیغمبران هست، یعنی تبلیغ صورت بگیرد، بعد از تبلیغ دعا و مناجات بشه، قطعا خدا اینها را هم نابود میکنه، اینها را عذاب میده. وقتی که اونها با مسلمانان را شکنجه بدهند، خدا بر اونها عذاب مسلط میکنه. ببین اینا تمام اون چی که به موسی دستور داده میشه، اینا تمام پیش مقدمه عذاب است. عذاب خدا شرایطی داره، این نیست که فقط دعا بکنی خدای این دشمن را نابود کن. نه، اول برو، بزرگترین دشمن فرعون است، از فرعون بزرگتر نداریم. برای تفهیم فرعون چقدر تبلیغ میکنه، چقدر تفهیمش میکنه، چقدر تلاش میکنه. آیا مسلمانان همین کار را امروز میکنند؟ نه، نمیکنند. آیا تبلیغ میکنن رؤسای کفر را؟ آیا تو این دانشگاه ها، تو این مراکز تصمیم گیری که بر علیه مسلمانان گاهی تصمیم گرفته میشه، کوچکترین دعوتی به کفار رسیده؟ نرسیده. پس باید ساز و کاری باشد. حالا ما مسلمانان امر به معروف و نهی از منکر داریم، برای خودمون داریم که خودمون نماز بخونیم، اما این کار بزرگ هنوز در میان مسلمانان نیست. باید این باشد. این وقتی که بر همون نهج پیامبران باشد و در مقابل این تبلیغ هرچی باد دعوتگران همه چیز را با جان و دل بخرند، اون وقت الله عزوجل همین نصرت را، همین فتح را، همین پیروزی که برای آنها آورده میارد. لذا خدا میفرماید فاستقیما، شما در تبلیغ دین من، در تبلیغ توحید من استقامت کنید. ولا تتبعان سبیل الذین لا یعلمون، شما پیروی نکنید راه آنهایی را که نمیدانند. بالاخره موسی علیه السلام و هارون تبلیغ کردند، مناجات کردند، نماز خواندند، منتظر یاری خداوند شدند تا اینکه اون موعود آمد، اون وعده خدا سر رسید. چگونه؟ وجاوزنا ببنی اسرائیل البحر، ما عبور دادیم بنی اسرائیل را از دریای قلزم. فاتبعهم فرعون و جنوده
فرعون و لشکریانش اونها را تعقیب کردن، دنبال کردن. چرا؟ میخواست ایمان بیاورن؟ نه، بغیا و عدوا، به خاطر ظلم و به خاطر تعدی. میخواست هنوز ظلم کنن، هنوز تعدی بکنن. گفته اینا بردهای ما چرا فرار میکنن؟ باید اینجا مفت نوکری ما را بکنن. حتی اذا ادرکه الغرق، حتی وقتی که غرق او را دریافت، او غرق شد فرعون. قال آمنت انه لا اله الا الذي، گفت من ایمان آوردم به این مطلب که هیچ معبودی نیست، من معبود نیستم، بتان نیستن، دیگران نیستن، هیچ معبودی نیست الا الذي آمنت به بنو اسرائیل، مگر اون معبودی که ایمان آورد به آن بنی اسرائیل ایمان آورد. و من اعلام میکنم و انا من المسلمین، من از تسلیم شوندگان هستم، هم اعتقاداً هم عملاً دیگه تسلیمم. الله عزوجل میفرماید الان حالا وقتش هست، حالا که عذاب را دیدی وقتش هست. الان عرض کنم که وقد عصیت قبل از این، یعنی قبل از معاینه عذاب چی بودی؟ نافرمانی کردی. و کنت من المفسدین، از مفسدین بودی. حالا تو ایمان میاری؟ بعضی تفاسیر نوشتن، روایت تفسیری هست که جبرائیل یک مشت گل برداشت و زد به دهنش و این جمله را الان وقد عصیت قبل و کنت من المفسدین. بالاخره فرعون مصر غرق شد. الله تعالی او را با تمام لشکرش، با تمام ملأش، نیروهایش، چه اداری، چه انتظامی، چه نظامی، همه غرق شدند. اما الله تعالی بعد از این به فرعون چی میگه؟ فالیوم ننجیک ببدنک، امروز بدن تو را، جسد تو را ما نجات میدهیم. لتکون لمن خلفک آیه، تاکه این نجات برای کسانی که بعداً هستند عبرتی باشد. حالا ببینید ما در این رابطه اون چیزی که مسلم هست، بدن فرعون را و جسد فرعون را همون زمان خدا از دریا بیرون انداخت. بقیه بالاخره رفتن تو دریا، خدا میدونه اجسادشون کجا و کجا گم شدن و ناپدید شدن، ولی مال خود فرعون دریا و موج زد بیرون افتاد تا که همه ببینند، برای همه عبرتی باشد. حتی اهل تفسیر نوشتند که بسیاری از بنی اسرائیل باور نداشتند. وقتی که انسان سالهای سال زیر حکومت غیر الله، اون غیر اللهی که خودش را رب میگوید، خودش را خدا میگوید و ادعاهای کلام دارد، زندگی کرده باشد، بعضی ها ذهنشون هنوز ذهن است، ذهن غلامی، ذهن بردگی، ذهن بندگی. اگر فرعون جسدش نمی آمد اینا باور نمی کردن، می گفتن امکان نداره فرعون بمیره، چنان عظمتی از فرعون در ذهن جا گرفته بود. لذا به همین خاطر خدای تعالی جسد فرعون را بیرون انداخت. این یکی از حکمت هاست، هم ذلت او هست، ذلت بیشتر، و هم یکی از حکمت هاست، یکی از دلایل. حتی نوشتند که هنوز این قوم می ترسید، یعنی بعضی ها با وجودی که جسد فرعون بود از او هم می ترسیدند. بالاخره الله نجات داد تا که عبرتی باشد. حالا امروز اون جسد و اون مجسمه، اون عرض کنم که به جسد مومیایی که منسوب به فرعون هست، آیا امروز این همون است؟ آیا این آیه به این جسد مومیایی که امروز در موزه مصر گذاشته شده، آیا این آیه ارتباطی دارد؟ ببینید حالا این میگویند که در
زمانهای خیلی قدیم در شهر تبس مصر که جای فرعون بود، بالاخره از زیر بعضی از آثار جسدی مثل همون جسد با همون مشخصات پیدا شد و مردم گرفتند او را در موزه نگه داشتند، مومیاییش کردن، حالا منسوب هست، ولی الله بهتر میداند. اگر باشد هم بعید نیست. اما ما اینکه بیاییم و آیه قرآن را تطبیق بدیم با اون چنین چیزی درست نیست. شاید مثلا بعدا همین افرادی که میگن این جسد مربوط به همون هست بگن نه، این فرعون کسی دیگه هست، در زمان موسی نبوده. اون وقت این تفسیری که ما بخوایم تطبیق بدیم چی میشه؟ بس این آیه در واقع اشاره به بیرون زدن جسد فرعون در اون زمان داره. بعدن که آیه همین جسد باقی ماند و امروز در موضع هست، در این باره آیه سکوت کرد، در این باره آیه سخن نمیگوید. لذا این اون چیزی که امروز هست نمیتوانیم ردش بکنیم و نمیتوانیم از روی آیه اثباتش بکنیم. لتكون لمن خلفك آیه، برای پشت سر درس و عبرتی باشد. و ان کثیرا من الناس عن آیاتنا لغافلون، همانا بسیاری از مردم هستند که از آیات ما غافل هستند، بیخبر هستند. حالا ببینید بحث اینه که چرا ایمان فرعون قبول نشد. گرچه بعضی ها منسوب است به بعضی از صوفیا مثل ابن عربی، شاید ایشون هم اینطور نگفته باشه، این نسبت اشتباهی هست، دیگران برای بدنام کردنش در کتابش نوشتن. چون او در کتاب او ابن عربی اینطور است که فرعون ایمان آورد و ایمانش قبول شد و هر جا خدای تعالی از عذاب برای فرعون میگه، نمیگه فرعون، میگه آل فرعون، یعنی بقیه عذاب داد میشه، خود فرعون نجات یافت. ولی خب جمهور مسلمین و جمهور مفسرین، علما، محدثین همه معتقدند که این ایمان به دردش نخورد. این عتاب که خدا میفرماید الان، خب بعد از همین ایمان بود، معلوم میشه از همین الان از همین قرآن ثابت میشه که ایمانش قبول نشد. حالا چرا ایمان قبول نشد؟ ببین، ایمان که تحت اجبار است، ایمان که تحت فشار است، ایمان که در منگنه است. چند تا دلیل مفسرین گفتن. یکی همین که این ایمان را از ترس بود، عذاب آمد، این ایمان به درد نمیخوره. خداوند ایمانی را میخواد که انسان با اختیار خودش بیاره. این ایمان چی بود؟ اجباری بود. یک دلیلش اینه. یک دلیل دیگرش اینه که خدا ایمان بالغیب میخواد. چی میخواد؟ ایمان بالغیب. هنوز ندیده ایمان بیاد. عذاب که میاد، موت که میاد، دیگه اون پرده های غیب کم کم چی میشه؟ برداشته میشه. مشاهده میکنی، میبینی چیزهایی را. حالا که ایمان آورده، این ایمان چی هست؟ مشاهده است. ایمان بالغیب نیست. ایمان مشاهده همه کفار در روز قیامت ایمان میارن. همه میگن که پروردگار، ما اگر شرک کردیم، غلط کردیم، ما الان متوجه شدیم که تو معبود یگانه هستی. ولی خب وقتی که انسان مشاهده بکند ایمان بیاره، درد نمیخوره. پس ایمانی که در زمان عذاب باشد و دست و پنجه کردن با عذاب باشد، خدا این ایمان را قبول نمی کند، این توبه را قبول نمی کند. توبه باید قبل از او باشد، در زمانی که هنوز احتمال ماندن هست. به این دلیل، یکی به دلیل اینکه این ایمان بالغیب نیست، دوم به دلیل اینکه این ایمان اختیاری نیست. ایمان اختیاری.
به این دو دلیل این ایمانشون پذیرفته نشد. چرا این دوتا را عرض میکنم؟ چون جلوتر بعد از همین داستان یونس میاد. قوم یونس ایمانشون قبول شد، فرقشون همینه. اونجا فرق را بیشتر توضیح میدم. لذا الله می فرماید ولقد بوأنا بنی اسرائیل مبوأ صدق، همانا ما جای دادیم بعد از غرق فرعون بنی اسرائیل را در جای صدقی، یعنی مقام صدق، مقام درستی که مصر هست یا شام، بیشتر شام. ورزقناهم من الطیبات، ما اونها را از مالهای پاکیز رزق دادیم. فما اختلفوا حتی جاءهم العلم، اونها اختلاف نکردن حتی که علم پیش اونها آمد. یعنی دلیلش چی بود؟ دلیلش چی بود که بنی اسرائیل کتاب خدا را داشتن، باز هم اختلاف، باز هم دسته فرقه گروه؟ چون که بالاخره از روی لا علمی نیست، حتی جاءهم العلم، چون گرفتار عناد شدن، گرفتار تعصبات و اختلافات فیما بین شدن. ان ربک یقضی بینهم یوم القیامه، همانا پروردگار تو، رب تو عملا فیصله می فرمائے بین اونها در روز قیامت در آنچه که اونها اختلاف داشتن، فیما کانوا فیه یختلفون. حالا ببینید دوتا نمونه ذکر شد، دوتا نمونه عذاب، نمونه تخویف. یکی عذاب برای قوم نوح بود، غرق اونها. یکی عذاب برای فرعون و فرعونیان، غرق اینها. هر دو را ذکر فرمودند. حالا الله عزوجل برای مخاطبین قرآن تخویف دنیوی بیان می فرماید. شما اون نمونه ها را ببینید، عبرت بگیرید، مثل اونها تکذیب نکنید. قوم نوح هم تکذیب کرد، فرعون و فرعونیان هم تکذیب کردند. حالا قرآن جلوی شماست. فإن كنت فی شک مما انزلنا الیک، اگر در شک هستی. ببین خطاب اگر برای رسول الله است، علیاذ بالله، منظور خود رسول الله نیست. رسول الله که شک نداشت، رسول الله که خودشون مستقیم با وحی ارتباط داشتن، مستقیم فرشته را میدیدن، چطور شک داشته باشن؟ به این دلیل فإن كنت فی شک، مفسرین گفتند، علماء لغت گفتند، دوتا امام لغت و امام نحو ثعلب و مبرد گفتند که فإن كنت فی شک ای قل یا محمد للکافر فإن كنت فی شک، ای محمد به کفار، به هر کافری بگو که ای کافر اگر تو شک داری مما انزلنا الیک، از اون چیزی که ما نازل کردیم به سوی تو ای محمد، بگو اگر تو شک داری فاسأل الذین یقرؤون الكتاب من قبلک، این دلیل نقلی از کتب سابقه، برو از اونها بپرس. همین مطالبی که در قرآن آمده درباره عذاب اونها، درباره نابودی اونها بعد از اینکه در مقابل حق ایستادگی کردند، از اونها خودتون برید بپرسید. بپرس از اونها که یقرؤون الکتاب من قبل، قبل از شما کتاب میخوانند. لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترین، حالا حق از جانب ربت آمده، ای مخاطب، ای مومن، ای کسی که این خطاب متوجه تو هست، هرگز از شک کنندگان نباش. ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات، چون درجه اول شک است، درجه اول ضلالت، درجه دوم دیگه چیه؟ کفر، ضلالت است، تکذیب است. ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله، نباش از آنهایی که تکذیب کردن آیات خدا را. فتكون من الخاسرین، اون وقت از خاسرین، از زیانکاران میشی. ان الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون. حالا الله تعالی اینجا تسلی میده پیغمبر خودش را، با وجود این همه دلائل، با وجود این تخویف ها، با وجود این سوال از علماء بنی اسرائیل که به این نتیجه میرسند اینها که واقعا کتاب خدا حق است، قرآن حق است، محمد فرستاده خداست،
باز هم ایمان نمی آورند، الله تعالی می فرماید مثل همون اقوام گذشته برای اینها هم عذاب نوشته شده. یعنی اینها تا آخر محرومند از هدایت تا اینکه عذاب بیاید، دیگه نمیشه کاری کرد. تو بیشتر جوش نزن، خودت را نگران نکن. این آیت تسلی هست برای پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم. ان الذين حقت عليهم كلمه ربك ای کلمه ربك بالعذاب، کسانی که حقت ای ثبتت برای اونها ثابت شده، یعنی نوشته شده، ثبت شده در حق اونها، فیصله شده در حق اونها. چی فیصله شده؟ کلمه ربک، کلمه رب. کلمه رب یعنی چه؟ کلمه ربک بالعذاب، فیصله رب به عذاب که خدا نوشته که اینها باید عذاب ببینن. لذا اینها لا یؤمنون. این عرض کنم خبر این هست، اینها ایمان نمی آورند. موسی علیه السلام هم وقتی که فرعون را تبلیغ کرد ایمان نیاورد. موسی چقدر معجزه نشان داد، چه آیاتی عرض کرد. شما هم هر معجزه بیایید. معجزات رسول الله کم نبودند، اما این معجزه قرآن قوی ترینش بود. در مقابل این قرآن عاجز شدند، کم آوردند، ولی بازم ایمان نیاوردند. ولو جاءتهم كل آیه، برای اثبات حق اگر برای اونها بیاوری هر آیه‌ای، هر نشانی، هر دلیلی یا هر معجزه‌ای، آیه اطلاق میشه هم بر معجزه هم بر دلائل. هر دلائل بیاری باز هم ایمان نمی آورند. که ایمان می آورند؟ حتی یروا العذاب الالیم، حتی ببین عذاب دردناک. تا زمانی که عذاب را نبینند، تا اون زمان ایمان نمی آورند. عذاب را که ببینند ایمان می آورند. مثل فرعون عذاب را دید چیکار کرد؟ ایمان آورد. اما عرض کرده اون ایمان قبول نمیشه، چون اون ایمان چی هست؟ اون ایمان اجباریه. حالا مرگ آمده به سر ایستاده، الان یقین داره که این خدا آورده، از ترس ایمان میاره، اجبارا ایمان میاره، اکراه هست و ایمان میاره. این ایمان اصلا قبول نیست. خدا ایمان اجباری نمیخواد. خدا چی ایمانی میخواد؟ اختیاری میخواد. پس حتی یروا العذاب الالیم، تا اون لحظه اینها ایمان نمی آورند. بعضی که خدا برای اونها فیصله کرده عذاب را، مثل فرعون اینها باید عذاب ببینند، مثل ابو جهل است، مثل عتبه، شیبه، همین سردارانی که رسول الله شب و روز تلاش داشتن که اینها ایمان بیاورند. خدا میفرماید اینا نمیارند. ها عذاب را ببینن ایمان میآورند. ولی عرض کردم به دو دلیل اون ایمان پذیرفتنی نیست. یکی به دلیل اینکه ایمان اجباری هست. دوم اینه که اون ایمان بالغیب نیست، ایمان به مشاهده است، چیزایی که میبینند. چون اون چیزی که پیغمبران میگفتند عذاب خدا چی بود؟ در غیب بود. پیغمبر میگفت که عذاب خدا میاد، فرشته میاد شما را نابود میکنه. اینها را خب باور نداشتن، این ایمان بالغیبه. اما الان فرشته آمده میبیند داره میزنه منو، داره قبض میکنه روح من را، حالا ایمان میاره دیگه. این ایمان بالغیب هم نیست، این به درد هم نمیخوره. اما خداوند عزوجل اینجا میفرماید چرا ایمان نمیآورن اون زمانی که ایمان به دردشون بخورد، اون زمانی که ایمان برای اونها نفع داشته باشد. منظور اینه که قبل از اون حالت ایمان بیاورد، قبل از مشاهده عذاب. پس ایمان نیاوردند. این ایمانی که به درد بخورد، این ایمانی که نافع بشه، مگر قوم یونس، مگر قوم یونس. حالا ببینید فرعون هم در زمان مشاهده عذاب ایمان آورد، قوم یونس هم در زمان عذاب ایمان آورد. فرقش چیه مگر؟ اینجا شما فرقش را متوجه میشه. فرقش اینه که فرعون بعد از آمدن عذاب ایمان آورد. اقوام دیگه هم، هر قومی که ایمان آورده و قبول نشده بعد از آمدن عذاب ایمان آورده. قوم یونس
بعد از آمدن عذاب ایمان نیاورد، بعد از این که علائم را دید ایمان آورد. فرق میکنه خود عذاب تا علامت عذاب. علامت عذاب مقدمه هست، علامت عذاب خود عذاب نیست. خود عذاب که آمد دیگه برگشت نداره، اما علامت عذاب اگر آمد و رجوع صادقانه شد برگشت داره. هنوز به اصطلاح اون انفجارات عذاب شروع نشده. همین علائم را قبلا خدمت شما عرض کردم، دیگران دیدند، مثل قوم عاد دیدند به شکل ابر آمد، به شکل ابر سیاه آمد، گفته شد که این علامت عذاب. گفتن نه هذا عارض ممطرنا، خوش باشی چند وقت باران نیامده، این ابری است آمده باران بیاره. یعنی علامت را دید هم ایمان نیامد، اما قوم یونس هم علامت را دید و ایمان آورد. پس فرق میکنه. پس ایمان اینها هنوز به اون مرحله اجبار نرسیده که از ترس ایمان بیاورد، هنوز حالت اختیار است، هنوز غیب پردهش برداشته نشده. همون علامتی که میبیند مثل قوم هود که احتمال دادن باران هست، اینا میتونست احتمال بدند، ولی اینا نه. اینا او را به عنوان چی پنداشتند؟ عذاب پنداشتند. لذا پیش بزرگ قومشون رفتن. قبلا او گفته بود که ببینید اگر یونس که ما را تهدید به عذاب میکنه، بعضی میگن یونس گفت تا 3 روز دیگه عذاب میاد، بعضی میگن که یونس گفت تا 40 روز دیگه عذاب میاد. این که تهدید به عذاب میکنه، اگر خودش رفت بدونید که واقعیته. اون وقت دست و پایش پیداش کنید، به دست و پایش بیفتید و توبه کنید. بالاخره وقتی که اونها دیدن همون شب اول که یونس رفته اینجا نیست، اون علامت را هم دیدند، چون عذاب معمولا که می آمد دیگه تا 3 روز بعضی اقوام را خدا عذاب میداد، بعضی را تا 7 روز و 8 شب عذاب میداد. نه، این دیگه آغازش بود. فقط علامت را دیدن. گفتن چیکار کنیم؟ گفتم یونس را پیدا کنید. هر چی گشتن یونس را نتونستن پیدا بکنن که توبه کنن. آخر پادشاهشون گفت، رئیسشون گفت خود ما بیاین توبه بکنیم مستقیم. همه جمع بشید میدان، بچه ها را بیارید، زن ها را بیارید، حتی حیوانات را بیارید، خود ما معذرت خواهی میکنیم. داد و فریاد و گریه و آه همه بلند شد که خدایا ما اشتباه کردیم، ما ایمان بیاریم، ما دیگه تکرار نمی کنیم. خب خدای عزوجل وقتی میبینن قبل از عذاب ایمان میارد، خب خدا ایمانشون را میپذیرد، توبهشون را میپذیرد، این برای اونها نافع میشه. لذا الله میفرماید فلولا كانت قرية آمنت، چرا هیچ قریه ایمان نیاورد؟ لولا آمنت، این لولا برچی هست؟ آمنت. چرا هیچ قریه از قریه ها ایمان نیاورد که فنفع، چنان ایمانی، چون فرعون هم ایمان آورد ولی اون نفع نداد، چنان ایمانی که فنفعها به او نفع بداد ایمانش. چرا ایمان نیاورد؟ الا قوم یونس، مگر قوم یونس. تفسیر کبیر این را نوشته هلا كانت قرية واحدة من القرى التي اهلكناها، چرا قریه از این قریه هایی که ما هلاک کردیم چرا توبه نکرد؟ هلا تابت عن الكفر و اخلصت في الايمان قبل معاینه العذاب، چرا از کفر توبه نکرد؟ چرا ایمان نیاورد قبل از دیدن عذاب؟ الا قوم یونس، ولكن قوم یونس لما آمنوا فعلنا بهم كذا و كذا. اما قوم یونس وقتی که ایمان آورد ما این رفتار را باشون کردیم. پس چرا اینها ایمان نیاوردند؟ اما یونس قومش که ایمان آورد برایش مفید شد. چرا؟ چون که به وقت ایمان آورد. لما آمنوا کشفنا عنهم عذاب الخزي في الحیات الدنیا، زمانی که آنها ایمان آوردند دور کردیم از آنها عذاب ذلیل کننده را در زندگی دنیا. و متعناهم الی حین،
آنها را زندگی دادیم، اجازه بهره‌برداری از دنیا و متاع دنیا دادیم الهی تا مدت مشخصی. حالا ببینید فرق قوم یونس با اقوام گذشته بنده عرض کردم، اما اینجا عنوانی هست قرطبی میفرماید، البته از امام زجاج نقل میکنه، میگه که انما رأوا العلامة التي تدل على العذاب. قوم یونس عذاب را ندید، مثل قوم فرعون عذاب را ندید. چی دید؟ انما رأوا العلامة التي تدل على العذاب. اون علامتی که دلالت بر عذاب میکرد اون علامت را دید، پس ایمان آورد. این ایمان نافع شد. ولو رأوا عین العذاب لما نفعهم الایمان. اگر خود عذاب را میدید و ایمان می آورد، این ایمان برایشون نفعی نداشت. پس ببین علت اصلی ایمان نیاوردن قوم یونس این هست. اما متاسفانه بعضی از علما معاصرین مفسرین که ما معتقدیم بالاخره در فهم قرآن دچار مشکل هستند. یکی از اونها مرحوم مودودی هست، کتاب تفسیری نوشته تفهیم القرآن. تفسیرش نسبتا تفسیر خوبی هست، بعضی از مسائل را، بعضی از آیات را، احکام را با مسائل روز تطبیق داده، اما بعضی جاها اینها اشتباهاتی دارند که این اشتباهاتشون به همون اجتهادات شخصی خودشون برمیگردد. ایشون درباره یونس نوشته، قوم یونس، که همین سوال را مطرح کرده که چرا قوم یونس به عذاب گرفتار شد. او میگه چون یونس اون رسالتی که باید انجام میداد اون رسالت را کامل نکرد، ناقصش کرد، در العیاذ بالله در ادای رسالت خودش کوتاهی کرد، لذا حجت بر قوم تمام نشده بود. به این خاطر عذاب نیامد. چرا عذاب نیامد؟ چون یونس اون چی که باید بکنه نکرد، اون چی که باید تبلیغ بکنه تأخیر نکرد، قوم را کاملا تفهیم نکرد، قبل از اینکه رسالتش تمام بشه ترک کرد و رفت. لذا چون ترک کرد و رفت خدا عذاب آورد. بعدا چطور عذاب بده قومی را که هنوز شرط بلاغ کامل نشده، هنوز تمام مطلب به اونها رسونده نشده؟ به این خاطر عذاب ندیدند. العیاذ بالله. معنیش اینه که پیغمبر در انجام رسالت خودش کوتاهی کرد. این به معنی چی میتونه باشه؟ به معنی اینکه العیاذ بالله پیامبران معصوم نیستند، در حالی که ما معتقد معصومند. پیامبران بالخصوص در انجام رسالت هیچ کوتاهی نداشتند و نداشتند. اونها یک سری اشتباهاتی کردن، نه اینکه این اشتباهات مربوط به رساندن، اونها یک سری زلات و لغزشاتی که اونها در واقع گناه نیستن، اجتهادات اونها. بالاخره این دلیل گفتن و این دلیل را ذکر کردن که هیچی که از سلف و خلف نگفته، این برمیگردد به این سوء فهم که از آیه را خوب نفهمیدند. این دلایل را که بنده خدمت شما عرض کردم و تفسیر قرطبی هم نوشته، این به خاطر چی هست؟ به خاطر اینکه علامت عذاب را دیدند، خود عذاب را ندیدند. اگر خود عذاب را میدیدند و ایمان می آوردند، این با رسالت یونس چی کار داره؟ یونس کاملا رسالت را انجام داد، حق بلاغ را کرد. یونس علیه السلام فقط قبل از اینکه از سوی پروردگار بهش گفته بشه ترک کن و برو، قبل از اون حرکت کرد، اجتهاد کرد. یونس علیه السلام بر این پندار بود، بر این گمان بود که وقتی که پیغمبر در میان قوم باشد عذاب نمیاد. حالا که خدا مهلت داد تا 3 روز دیگه عذاب میاد، من باید برم.
این اجتهاد بود، این خطا اجتهادی بود. خب بعد شما بگید که این اجتهاد کوچیکی بود، این خطای کوچیکی بود، برای این خطا این همه تو شکم ماهی. بله برای یک آدم معمولی کوچیک هست، ولی پیامبران با اون جایگاه بلندی که دارند همین کوچیک را اونها خیلی بزرگ میدانند، این یک گناه بزرگی میدانند. به همین خاطر بار بار لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین میخواند. بنابراین بحث اصلی، مورد اصلی، علت اصلی این هست، نه اون چیزی که ایشون میگوید. لذا الله میفرماید لما آمنوا کشفنا عنهم عذاب الخزي في الحیات الدنیا، زمانی که اونها ایمان آوردن ما دور کردیم از اونها عذاب رسوا کننده را در زندگی دنیا. و متعناهم الی حین، و ما تا مدتی، الی حین یعنی الی آجالهم، تا مدتی که باید زنده میماندن اونها را زندگی دادیم. ولو شاء ربک، اینجا تسلی برای پیغمبر است، چون در آیات گذشته همین بود که اینها اگر ایمان نمی آورند خب خداوند عزوجل مقدر کرده که اینها با کفر بمیرند و ایمان نیاورند، مثل ابو جهل و عتبه و شیبه، مثل فرعون هستند. شما ناراحت نباش، اما ان الذين حقت عليهم كلمه ربك لا يؤمنون. خب برای پیغمبر سنگین بود که اینها اطرافیان او، سرداران مکه، سرداران قریش با کفر بمیرند، عذاب ببینند، شکنجه ببینند. الله عزوجل میفرماید خب مشیت خدا بر همین است. اگر خدا میخواست تمام اهل زمین چی میشدن؟ مؤمن میشدن. اون وقت اختیار را از اونها سلب میکرد، همه را مؤمن میکرد اجبارا. اما خدا نمیخواد همه اجبارا مؤمن بشن، خدا میخواد که اختیارا مؤمن بشن. ولكن ليبلوهم، اینجا مقدر است. ولو شاء ربك لآمن من في الارض كلهم جميعا، اگر ربت میخواست البته ایمان میآورد تمام اونهایی که در زمین هستند، كلهم جميعا همگی ایمان میآوردند. افانت تکره الناس حتی یکونوا مؤمنین، آیا شما مجبور میکنی مردم را؟ نمیتونی، ایمان جبری درد نمیخوره حتی که ایمان بیاورند. و ما کان لنفس ان تؤمن الا باذن الله، برای هیچ نفسی نیست اینکه ایمان بیاورد مگر با مشیت الهی، خدا بخواهد ایمان بیاورد. و یجعل الرجس علی الذین لا یعقلون، الله عزوجل رجس یعنی گند، شرک و کفر را قرار میده بر اونهایی که لا یعقلون، دین حق را نمیفهمند، درک نمیکنند. در آیات گذشته هم دلائل بود و هم تخویف دنیوی و اخروی و هم نمونه های از تخویف، نمونه های از عذاب، که اون چیزی که خلاصه این نمونه ها بود این بود که اقوامی که به وقت ایمان نیاوردند تمرد و سرکشی را ادامه دادند، مثل قوم نوح، مثل فرعونی ها. عذاب اونها را غرق کرد، نابود کرد، هلاک کرد، همه چیزشون تباه شد. اما اقوامی که زودتر تذکر یافتند، زودتر پیام را دریافتند، قبل از مشاهده خود عذاب، زمان علائم عذاب را دیدند و ایمان آوردند، اون اقوام ایمانشون برایشون مفید شد، مثل قوم یونس علیه السلام. واقعا در همه این واقعات درسه، در همه اینها برای انسانها عبرت است. حال الله عزوجل بر عناد کفار و بر استقامت بر کفر کفار، بر این الله تعالی زجر بیان می‌فرماید. قل انظروا، بگو ببینید، ماذا فی السماوات والارض،
شما بقیه آیات را اگر نمی بینید، دلائل توحید را، دلائل قدرت خدا را در آسمان ها و زمین ببینید. ماذا فی السماوات والارض، ماذا فی السماوات والارض، در آسمان ها و زمین چی هست؟ من الآیات الداله علی التوحید، این آیاتی که بر توحید خدا دلالت میکنن در زمین و آسمان چه آیات زیادی هست. اما این آیات، دلائل و همچنین پیامبران برای چه کسانی مفید هستند، برای چه کسانی سودمندند؟ برای اهل انابت، نه اهل عناد. منظور اینه که ای پیامبر، برای این کفار معاند، برای اینهایی که شما جوش میزنید، امثال ابو جهل و ابو لهب، عتبه و شیبه، برای اینها هر چی که آیات بیاری، هر چی که نذر بیایند، یعنی پیامبران، نذر جمع چی هست؟ نذیر هست. هر چی که ترسانندگان پیامبران بیایند، اینها ایمان نمی آورند. و ما تغنی الآیات و النذر، فایده نمی بخشد آیات، هر چی آیه باشه، و همچنین نذر پیامبران، ان قوم لا یؤمنون، از قومی که ایمان نمی آورند، انادن، یعنی برای اینها هیچ فایده ای ندارد. فهل ینتظرون، پس اینا منتظر چی هستن؟ منتظر همون روزهایی که برای پیشینیان آمد، برای فرعونی ها آمد، منتظر عذاب، دیگه چیزی دیگه نیست. فهل ینتظرون الا مثل ایام الذین خلو من قبلهم، اینها منتظر نیستند مگر مثل ایام و واقعات و حوادث آنهایی که گذشتن قبل از اینها. خلو ای مضوا، گذشتن قبل از اینها. قل فانتظروا انی معکم من المنتظرین، بگو پس منتظر باشید، همانا ما هم از منتظران هستیم. فانتظروا انی معکم من المنتظرین، منتظر باشید، ما هم با شما منتظر. ثم ننجی رسولنا، این برای تعقیب ذکری هست، برای ترتیب نیست. بعد از اون نجات دادیم، نه، یعنی این بعد از این مطلب بشنو سنت الله را، عادت الهی را، سنت الهی را. ثم ننجی رسولنا والذین آمنوا، سپس ما نجات میدهیم. یعنی بعد از این مطلب سنت الهی این است که ننجی رسولنا، ما رسول خودمان را نجات میدهیم، و نه تنها رسول را بلکه پیروان رسول را. والذین آمنوا كذلك، هم اونهایی که ایمان آوردن همچنین یعنی اونها را هم نجات میدهیم. حقا علینا ننجی المؤمنین، این بر ما حقی هست، اما این حق وجوبی هست، حق ببخشی وجوبی نیست، حق تفضلی هست. خدا خودش فضل میکنه، فضل میکنیم که نجات میدهیم مؤمنین را. بعد از همه دلایلی که شما خواندید در این سوره مبارکه، خیلی دلایل عقلی، تقریبا 9 تا یا 10 تا شما دلیل عقلی خواندید، چند نمونه از تخویف دنیوی خواندید. حالا در پایان الله عزوجل آشکارا، به صورت عریان، به صورت علنی، بدون پرده میفرماید دعوت بده. لذا نتیجه همه این دلایل اینه: قل یا ایها الناس، یا ایها الناس، یا ایها العرب نیست، یا ایها القریش نیست، دعوت عمومی هست، شامل انسانهای اون زمان و این زمان، شامل انسانهای مکه و اطراف مکه، تمام دنیا. قل یا ایها الناس، اعلام فرما ای مردم، ان کنتم فی شک من دینی، اگر شما درباره دین شک دارید، دین من شک دارید، دین اسلام شک دارید، من باید برای شما اعلام کنم. خلاصه اون دین اینه: فلا اعبد الذین تعبدون من دون الله، پس من عبادت نمی کنم آنهایی را که شما عبادت می کنید بغیر از الله. این خلاصه دینه. من بغیر از الله معبودان شما را عبادت نمی کنم، برای اونها کرنش نمی کنم. ولکن
اعبد الله الذي يتوفاكم، اما من عبادت میکنم الله را، آن اللهی که کاملا جانهای شما را میگیرد، اون الله را من عبادت میکنم. ببینید لا اعبد الذين تعبدون من دون الله، این لا اله است، نفیه، لا اله. ولكن اعبد الله الذي، این ترجمه چی هست؟ الا الله، اثبات است. و امرت ان اكون من المؤمنین، من از جانب الله دستور داده شدم. و امرت ای من جانب الله، از جانب پروردگار به من دستور شده ان اكون من المؤمنین، این که من از مؤمنان باشم. و همچنین دستور دیگه، و ان اقم وجهك للدین حنیفا، این که چهرت را راست بگردم برای دین. حنیفا یعنی یکسو از ادیان دیگر، یعنی خالص برای توحید چهرت را راست بگردم، خالص موحد باش. خالص موحد باش یعنی چه؟ یعنی ولا تکونن من المشرکین، هرگز هرگز نباش از مشرکان، ذره‌ای با خدا شریک نکن. خب این دستور به من رسیده. و دیگه ولا تدعو من دون الله، این دلیل فلا اعبد الذین تعبدون من دون الله است. اونهایی که به غیر از خدا شما عبادت میکنید، من عبادت نمی کنم. چرا؟ ولا تدعو، تفسیر خازن میگه المعنى لا تدعو ایها الانسان، همه انسانیت خطاب است. ای انسان فریاد نزن، صدا نکن، دعا نکن، از غیر خدا دعا نخواد، حاجت نطلب. ولا تدعو من دون الله، فریاد نزن به غیر از الله، ما لا ینفعک ولا یضرک، آن خدایانی، آن معبودانی که هیچ نفعی برای تو ندارد عبادت اونها، ولا یضرک، و ترک عبادت اونها هیچ ضرری برای تو ندارد. فإن فعلت فإنك اذا من الظالمین، اگر این کار را کردی، اگر غیر خدا را عبادت کردی، همانا تو در این هنگام از ظالمین هستی، از ستمگران هستی. و این یمسسک الله بضر فلا کاشف له الا هو، این دلیله ولکن اعبد الله هست. چرا من فقط خدا را عبادت میکنم؟ چون که و این یمسسک الله، اگر به تو برساند خداوند بضر، ضرری، آسیبی، رنجی، فلا کاشف له الا هو، نیست هیچ دفع کننده، دور کننده او را مگر بجز ذات الله، فقط او هست که دفعش می کند. و این یردک بخیر، اگر برای تو الله اراده خیر بکند، فلا راد لفضل، نیست رد کننده و دفع کننده فضل الله، هیچ کسی نمیتونه فضل او را دفع کنه. یصیب به من یشاء من عباده، میرساند به وسیله اون، یعنی اون خیر را، یصیب به ای بالخیر، خیر را میرساند من یشاء من عباده، به هر کسی از بندگانش بخواد. و هو الغفور الرحیم، اون ذاتی است که هم بخشاینده هم مهربان است، به غیر از او نه نافع وجود دارد و نه ضار. به این دلیل به غیر از او نباید جلوی کسی دیگر کرنش کرد، کسی دیگر را عبادت کرد. و در پایان بعد از اینکه این توحید الهی این گونه شفاف بیان شد، در پایان بازم ترغیب به سوی همین توحید است. قل یا ایها الناس، بگو ای همه مردم، ای انسانیت، قد جاءکم الحق من ربکم، همانا حق با دلیل آمده از جانب رب شما. حق یعنی توحید، حق یعنی قرآن، هر دو حق هستند. قرآن هم همون توحید است، توحید هم از همون قرآن ثابت شده است. قل یا ایها الناس،
بگو ای مردم قد جاءکم الحق من ربکم، همانا حق یعنی قرآن توحید از جانب رب شما آمده، لذا حالا شما خود انتخاب کنید. فمن اهتدى فانما یهتدی لنفسه، هر کسی هدایت بشه هدایت میشه برای خودش. برای خودش یعنی چه؟ یعنی یعود نفعه الیه، فایده این هدایت به خودش برمیگرده. و من ضل فانما یضل علیها، هر کسی گمراه بشه جز این نیست که گمراهی هم بر علیه خودش است، یعنی یعود ضرره الیه، ضرر این گمراهی برای خودش است. و ما انا علیکم بوکیل، من پیامبر بر شما وکیل نیستم، مختار نیستم، من اختیاری ندارم که هر کسی را من خواستم هدایت بدم. من اختیار و کارم این هست که راهنمایی میکنم، من بلاغ میکنم، پیام را میرسانم. بعد از این کار شماست. اتبع ما یوحى الیک. در پایان الله عزوجل به پیامبرش فرمان میفرماید، صادر میفرماید ای پیامبر من اتبع ما یوحى الیک، تو پیروی کن، دنبال کن آن چیزی که وحی میشه به سوی تو، نگران نباش، تو فقط از وحی اتباع کن، از قرآن اتباع کن. واصبر، تسلی هست، صبر کن حتی یحکم الله، تا خدا خودش فیصله کند. خدا فیصله میکند بالنصرت علیهم او بالامر بالقتال، شما را دستور به جنگ میده و شما را بر اونها پیروزی میده. صبر کن. و هو خیر الحاکمین، خداوند بهترین فیصله کننده هست. بهترین ذاتی که فیصله خوب میکند الله هست. منتظر فیصله خوب الله باش.